سلام، امیدوارم که حالتون خوب باشه. اسم من ترمه است و اینجا پادکست منه. خیلی خیلی خوش اومدین. توی این اپیزود میخوام براتون پرونده قتل لیسی پیترسون و پسر متولد نشدهش کانر پیترسون رو تعریف کنم. این پرونده رو بچه‌ها یکی از شماها به من پیشنهاد داده بود که برو پرونده اسکات پیترسون رو بررسی کن و اینها. وقتی من رفتم سراغش دیدم که 4-5 سال پیش، یعنی همون اوایلی که من به ترو کرایم علاقه من شده بودم، این پرونده رو شنیده بودم و اصلا فکرم افتاده بود. خیلی برام جذاب بود این پرونده، ولی به کل فراموشش کرده بودم. اینقدر که پادکست زیاد گوش داده بودم و پرونده‌های مختلف شنیده بودم، این پرونده رو فراموش کرده بودم. و وقتی یه کامنت این دوست عزیز رو دیدم و رفتم ماجرا رو دیدم، گفتم ایول، آره این پرونده رو من حتما باید بررسی کنم. خیلی خیلی پرونده جذابیه. در عین ناراحت کننده بودن، خیلی پرونده ناراحت کننده و سنگینیه، ولی انقدر حاشیه داره و انقدر لایه‌های مختلف داره که اصلا حیف دربارش صحبت نکنیم. کامنت اون دوست عزیزم رو نتونستم پیدا کنم تا اسمشون رو بیارم و ازشون تشکر کنم، ولی اگه این اپیزودو گوش میدن بدونن که خیلی ممنونم ازشون. و بچه‌ها ازتون میخوام که اگه که پرونده باحال و خوبی هستش که دوست دارید که من دربارش صحبت کنم، حتما بهم بگید. امکان داره که مثلا دیر و زود بشه، ولی حتما بررسیش میکنم اگه چیز باحالی باشه. همونطور که گفتم بچه‌ها، این پرونده جزئیات خیلی دلخراشی داره و اگه که دوست ندارید چیزای ناراحت کننده بشنوید، این اپیزود به درد شما نمیخوره. یک نکته دیگه هم بگم و شروع کنم ماجرا رو. بچه‌ها بهتون پیشنهاد میدم که حتما این اپیزود رو تا آخر گوش بدین، چون پارت آخر این اپیزود میخوام درباره روانشناسی و جرم شناسی این پرونده صحبت کنم که خودم خیلی دربارش تحقیق کردم و به نظرم خیلی جالب بود. اصلا اصل درست کردن این اپیزود رو من به خاطر اون بعد روانشناسیش دوست داشتم. و اگه که این ماجرا رو ازش خبر دارین و پروندهش براتون آشناست، بهتون پیشنهاد میدم که حداقل اون پارت آخر رو گوش بدین. خب دیگه بیشتر از این منتظرتون نمیذارم و میرم سراغ این پرونده. لیسی روچو متولد می سال 1975 تو مدستوی کالیفرنیا بوده. اسم مامانش شارون و اسم پدرش دنیس بوده و اون یک برادر داشته که 4 سال از خودش بزرگتر بوده. پدر مادر لیسی توی حاشیه شهر یک مزرعه داشتن که اونجا لبنیات تولید میکردن. لیسی هم خیلی از این لایف استایل لذت میبرده. توی مزرعه به پدر مادرش نگهداری حیوونا کمک میکرده و مخصوصا عاشق باغبونی بوده. با مامانش باغبونی میکرده و اصلا خیلی بهش خوش میگذشته. ولی متاسفانه وقتی که لیسی هنوز خیلی کوچولو بوده، پدر مادرش از همدیگه جدا میشن و مادرش بچه‌ها رو از مزرعه میبره و داخل شهر دیگه زندگی میکنن. ولی اینطوری نیست که کلا رابطش با اون لایف استایل قطع بشه. نه، آخر هفته ها برمیگشته پیش پدرش و توی مزرعه وقت میگذرونده. هم پدر و هم مادر لیسی ازدواج مجدد میکنن، ولی همچنان توی زندگی بچه‌ها حضور فعال داشتن و اصلا اجازه نمیدن که این اتفاق تأثیر منفی توی زندگیشون داشته باشه، بلکه از اون موقع به بعد انگار بچه‌ها 4 پدر مادر مهربون داشتن که عاشقشون بودن. لیسی دختر به شدت فعال و با انرژی بوده و همینم باعث میشه که توی مدرسه چیرلیدر باشه. اصلا عکسای لیسی رو که ببینید، از اون لبخند بزرگی که رو لبش داره همیشه مشخصه که چقدر با انرژی بوده و همه در موردش میگن که توی مهمونی‌ها اصلا قلب تپنده مهمونی بوده. همه باهاش خوش میگذروندن و پر از انرژی مثبت بوده انگاری. این علاقه لیسی به گل و گیاه و باغبونی از بچگی باعث میشه که اون بره و توی دانشگاه پلی‌تکنیک کالیفرنیا رشته پرورش و نگهداری گل و گیاه زینتی رو بخونه. سال 1994 وقتی که لیسی سال دوم دانشگاهش رو میگذرونده، یک رستوران محبوب داشته که پاتوق دائمیش بوده. همیشه میرفته اونجا و اونجا غذا میخورده. دلیلش هم این بوده که یکی از دوستای صمیمیش تو رستوران کار میکرده. انگار لیسی با یک تیر دو نشون میزده. هم دوستشو میدیده و با هم خوشو بش میکردن و هم که غذاشو میخورده. توی همون رستوران هم بوده که با اسکات پیترسون آشنا میشه. اسکات هم مثل لیسی دانشجوی دانشگاه پلی‌تکنیک کالیفرنیاست و اونجا رشته کشاورزی رو میخونه و برای اینکه درآمد داشته باشه به صورت پاره وقت توی رستوران هم کار میکرده. همین رفت و آمدای لیسی به اون رستوران دوستش باعث شده که با اسکات آشنا بشه. همجوری کم کم با همدیگه شروع کردن به صحبت کردن و یک شناخت اولیه از همدیگه پیدا کردن. اسکات که 3 سال از لیسی بزرگتر بوده، پسر به شدت جذاب و خوش صحبتی بوده.
اون به لیسی گفته که اهل سن دیگو، عاشق گلفه و آرزو داره که یک روز یک گلف باز حرفه‌ای باشه. لیسی به قدری از اسکات خوشش میاد که یک روز شماره تلفنشو براش میذاره قبل از اینکه از رستوران بره بیرون. اسکات هم بهش زنگ میزنه از خدا خواسته. با همدیگه صحبت میکنن و اولین قرارشون رو با همدیگه میذارن. این دو نفر برای قرار اولشون رفتن و ماهیگیری توی آبهای عمیق رو تجربه کردن. با اینکه لیسی دریا زده شده بوده ولی بازم بهشون خیلی خوش گذشته بوده، طوری که این قرار اول به قرارهای بعدی و بعدی هم منجر شده بوده و طولی نکشیده که این دو نفر به صورت رسمی با همدیگه وارد رابطه شدن. 2 سال بعد از شروع رابطه‌شون، وقتی که همه چی داشته خیلی خوب و عالی پیش میرفته، تصمیم گرفتن که با همدیگه زیر یک سقف زندگیشون رو شروع کنن و وقتی هم که لیسی درسش توی دانشگاه تموم شده با همدیگه ازدواج کردن. از اون به بعد لیسی روچو شده خانم لیسی پیترسون. لیسی و اسکات تصمیم میگیرن که بعد از ازدواجشون بیزینس خودشون راه بندازن و همین هم میشه که یک بار ورزشی تأسیس میکنن. بار ورزشی یا اسپورتس بار یک نوع باره که مدام توی تلویزیوناش مسابقات ورزشی پخش میشه. آدما میرن اونجا که نوشیدنی بخورن و مسابقات ورزشی رو تماشا کنن. حتما توی فیلم‌ها دیدین و متوجه میشین که منظورم چه نوع باریه. بیزینس اسکات و لیسی توی سال اول خیلی خوب و عالی پیش میره، ولی متاسفانه از سال دوم به بعد شروع میکنه به افت کردن، طوری که مجبور میشن که تعطیلش کنن. بعد از بستن بارشون این دو نفر تصمیم میگیرن که برن و مدستو زندگی کنن. مدستو همون شهر محل تولد لیسی بوده و خانواده لیسی هم مدستو زندگی میکردن. اینا میرن با پول فروش بارشون توی مدستو یک خونه 3 خوابه میخرن. خوشبختانه اسکات خیلی سریع توی یک شرکت توی مدستو یک شغل خیلی خوب مربوط به رشته تحصیلیش پیدا میکنه و لیسی هم به صورت پاره وقت شروع میکنه به تدریس کردن. اینی که شغلش پاره وقت باشه تصمیم خود لیسی بوده. چرا؟ چون که اون به شدت به خانه‌داری علاقه‌مند بوده. اصلاً دلش نمیخواسته که فول تایم مشغول کارش باشه، بلکه براش خیلی مهم بوده که یک زن خانه‌دار باشه، به خونه زندگیش رسیدگی کنه و یک محیط گرم و صمیمی درست کنه. آشپزی میکرده، شیرینی پزی میکرده و همیشه خونش برق میزده. وقتی که این دو نفر توی مدستو جا میافتن و زندگیشون به یک ثباتی میرسه، لیسی تصمیم میگیره که اوکی الان وقت بچه دار شدنه. همونطور که گفتم لیسی دوست داشته که یک خونه گرم و صمیمی داشته باشه، دوست داشته که خانواده داشته باشه، خیلی این براش مهم بوده و فکر میکرده که الان آمادگیشو داره. ولی اسکات اصلا اینطوری فکر نمیکرده، اصلا گویا آمادگی پدر شدن رو نداشته و لیسی به خاطر یک مشکلی که داشته مجبور بوده که تحت درمان قرار بگیره. 1 سال خورده زمان برده تا بالاخره بتونه بچه دار بشه و تمام این پروسه درمان رو خودش به تنهایی گذرونده و اسکات هیچ گونه همکاری باش نکرده، حتی یک دکتر و آزمایش و اینا هم باش نرفته. همه کارا رو خود لیسی انجام داده. ولی خب بالاخره تابستون سال 2002 وقتی که لیسی 27 ساله است و اسکات 30 ساله است، این دو نفر میفهمن که قراره که صاحب بچه بشن. تاریخ احتمالی زایمان لیسی رو 10 فوریه سال 2003 تخمین میزنن و بعد از چند ماه وقتی که تعیین جنسیت میکنن متوجه میشن که قراره که پسردار بشن. خیلی هم سریع اسمشو انتخاب میکنن و از اون به بعدم به اسم خودش صداش میزنن، کانر کوچولو. لیسی بی‌صبرانه منتظر به دنیا اومدن کانره و هر کی که میدیدتش میفهمیده که چقدر از این اتفاق خوشحاله. ولی گویا که این فقط لیسی بوده که از شرایط خوشحال بوده، چون وقتی که لیسی 6 ماه بار داره، اسکات توی یکی از همایش‌های کاریش سعی میکنه که مخ یکی از همکاراشو بزنه. این خانوم که اسمش شان بوده اینطوری نبوده که توی همون شرکت توی همون شهر کار کنه، گویا که توی یک شعبه دیگه از شرکتشون و توی یک شهر دیگه کار میکرده و اینطوری نبوده که از نزدیک اسکاتو بشناسه. واسه همونم بوده که اسکات برگشته بهش گفته که من مجردم و میخوام که با یک نفر وارد رابطه دائمی بشم، خیلی از رابطه‌های یک شبه خسته شدم. این خانم شان درخواستش رو رد میکنه، میگه که من تو رابطم خودم پارتنر دارم و از رابطه‌ام خیلی راضیم، متاسفم نمیتونم باهات وارد رابطه بشم. اسکات هم به وضوح ناراحت میشه و ابراز ناراحتی میکنه.
خانم یکم که با اسکات هم صحبت میشه متوجه میشه که اسکات چقدر مرد جذابیه. گویا که اسکات خیلی خوب بلد بوده که با خانوما صحبت کنه. این خانومه که یکم با اسکات هم صحبت میشه میگه که نظر چیه که من تو رو به یکی از دوستام معرفی کنم. این دوستم اسمش امبره و ماساژ تراپیسته. اونم مثل تو مجرده و دوست داره که با یک نفر وارد یک رابطه جدی بشه. اسکات هم از این ماجرا استقبال میکنه و کارت ویزیتش رو میده به شان که بده به این امبر دوستش و میگه که بهتره که من اسمم روی کارت ویزیتم بنویسم HB، مخفف هورنی باسترد، یعنی حرومزاده خیلی آتیشی. با اینکه این حرف اسکات خیلی کرینج و چندشاوره ولی بازم این شان میاد و کارت ویزیت اسکات رو به امبر میده. امبر هم به اسکات زنگ میزنه و اینا با همدیگه قرار میذارن. امبر توی یک شهر که 2 ساعتی مدستو بوده زندگی میکرده و اسکات هم برای قرار اولشون بلند میشه میره شهر امبر و اونجا برای یک شب هتل میگیره. امبر و اسکات قرارشون رو توی یک بار میذارن، با همدیگه نوشیدنی میخورن، خوشوبش میکنن و از همدیگه خیلی خوششون میاد، در حدی که برمیگردن و بقیه تایمشون رو توی هتل اسکات میگذرونن. اونجا اسکات برای امبر توت فرنگی و شامپاین سرو میکنه. شامشون رو به صورت خیلی رمانتیکی توی همون هتل میخورن و اون شب امبر پیش اسکات میمونه و با همدیگه رابطه جنسی برقرار میکنن. شاید بچه‌ها تعجب کنید از این کار اسکات، از اینکه داره به همسرش خیانت میکنه، به لیسی که باردارم هست، ولی گویا این رفتار برای اسکات طبیعی بوده. اسکات خیانت‌هاشو به لیسی از قبل از ازدواجشون شروع کرده بوده. یعنی حداقل 2 تا خانوم هستن که به صورت خیلی آفیشالی و با مدرک و سند میگن که قبل از اینکه لیسی و اسکات با هم دیگه ازدواج کنن، اسکات با اینها رابطه داشته. یکیشون حتی وقتی که اسکات و لیسی با همدیگه رابطه داشتن میاد و میبینه که اسکات با این نفر دیگه داره بهش خیانت میکنه و دست اسکات ناراحت میشه. اینطوری نیست که لیسی بفهمه، حالا من نمیدونم جزئیات این اتفاق چطوری بوده، ولی بالاخره فکر میکنه که اسکات داره با لیسی به این خیانت میکنه، در صورتی که لیسی دوست دختر رسمی و نامزد اسکات بوده و رابطش با اون زن خیانت محسوب میشده. یعنی به هر حال به همه این خانوما دروغ گفته بوده، هیچ کدومشون از وجود اون دیگری خبردار نبودن. همونطور که از رفتار امبر مشخصه، امبر به شدت از اسکات خوشش اومده بوده و کاملا جذبش شده بوده. تو ذهنش اسکات یک مرد خیلی ایدئال بوده و روحش هم خبر نداشته که اسکات متأهله و قراره که بچه دار بشه. قرارهای این 2 نفر ادامه دار میشه و جالبه که بدونید امبر یک دختر 2 ساله داشته از رابطه قبلیش و اسکات هم از همون اول از بچه دار بودن امبر خبر داشته، اینجوری نبوده که پنهان باشه و اینا، نه، میدونسته که امبر بچه داره و امبر هم بچه رو با خودش سر قرارها می آورده، ولی اینم باعث نشده که اسکات با امبر به هم بزنه. این خیلی جالبه بچه‌ها، یعنی اینطوری نبوده که اسکات بره و با یک دختر مثلا بیخیال اهل عشق و حال مثلا به زنش خیانت کنه، نه، رفته با یک خانومی که همسن و سال لیسی هم هست و حتی یک بچه هم داره خیانت کرده. رابطه اسکات و امبر کم کم داشت جدی میشد، یعنی حتی اسکات دختر امبر رو با خودش میبرد خرید، میرفت خونهشون و ساعتهای طولانی با این مادر و دختر وقت میگذرون و براشون آشپزی میکرد و عملا یک جوری داشت خودشو مرد خانواده نشون میداد، انگار اومده بود که بمونه. همونطور که گفتم شان همکار خیلی دور اسکات بود دیگه، ولی خب کار اسکات خیلی خرکی بود، خیلی بی‌محا با این کار کرده بود و همین هم براش دردسرساز شد. یکی از همکارای دیگه اسکات که میدونست اسکات متأهله زنگ میزنه به شان و میگه که این یارو توی مهمونی داشت مخ تو رو میزد، داشت دروغ میگفت، من میدونم که این طرف متأهله. شانم از این ماجرا خیلی عصبانی میشه، سریع زنگ میزنه به اسکات و میگه که چرا به من دروغ گفتی؟ تو متأهل بودی. اسکات توی تماس اول همه چیزو انکار میکنه، این 2 نفر با هم دیگه به صورت لفظی درگیر میشن و تماس پایان پیدا میکنه. ولی چند دقیقه بعد اسکات خودش به شان زنگ میزنه. وقتی که زنگ میزنه داره گریه میکنه، میگه که آره من دروغ گفتم، من متأهل بودم ولی من همسرمو از دست دادم.
I lost my wife. شان باش همدردی میکنه چون مشخص کاملا که اسکات چقدر ناراحته، باش همدردی میکنه و میبخشتش. میگه ولی باید واقعیت رو به دوستم بگی. امبر حق داره که واقعیت رو بدونه. اگه که تو بهش نگی خودم بهش میگم. اسکات میگه نه خودم همه چیزو به امبر قول میدم که بگم و همین کارو میکنه. اوایل دسامبر میره سراغ امبر و میگه که من بهت دروغ گفتم، من متأهل بودم. ولی دقیقاً همون حرفی رو که به شان زده بود به امبرم میگه آره من متأهل بودم ولی همسرم رو از دست دادم. I lost my wife. و بعدم گریه میکنه و میگه که این برام خیلی سخته چون امسال اولین کریسمسیه که اون کنارم نیست. امبر وقتی که حال بد اسکاتو میبینه بیشتر از این سوال پیشش نمیکنه چون مشخصه که چقدر سخته براش درباره این قضیه صحبت کردن و فقط تنها سوالی که میپرسه اینه که خب آیا واقعا الان آمادگی یک رابطه جدید رو داری؟ آیا میخوای که با من ادامه بدی؟ اسکات میگه معلومه، واقعا میخوام باید ادامه بدم. و این ماجرا انگار که این دو نفر رو به هم نزدیکتر میکنه و رابطه این دو نفر از قبل جدیتر میشه. 14 دسامبر سال 2002 اسکات با امبر میره مهمونی کریسمس یکی از دوستای امبر. این در حالیه که از قبل به لیسی قول داده بوده که اون شب باهاش بره مهمونی کریسمس یه نفر دیگه، ولی گفته که یه کاری برام پیش اومده و باید برم یک سفر کاری و نمیتونم باهات بیام. عکس لیسی هم توی اون مهمونی کریسمس هست که با شکم خیلی بزرگ و یک لبخند خیلی بزرگتر تنهایی کنار یک درخت کریسمس نشسته و این در حالیه که اسکات اونجا کلی عکسای کاپلی و جذاب با امبر گرفتن کنار همدیگه روی پای همدیگه و انگار نه انگار که اسکات یک زندگی دیگه داره کلا. همون شب اسکات به امبر میگه که هیچ وقت نمیخواد که بچه دار بشه. میگه که خیلی خیلی هم تو این تصمیمم جدیم و حتی حاضره که جراحی لازمش هم انجام بده که هرگز صاحب بچه نشه. امبر از این ماجرا ناراحت میشه چون که دوست داره که بچه دار بشه دوباره. ولی اسکات میگه که من بهت قول میدم که 100% توی بزرگ کردن دخترت کمکت کنم ولی خودم نمیخوام که هرگز پدر بشم. بعدش هم به امبر میگه که قراره که از فردا برای یک سفر کاری بره اروپا و یک مدتی نیستش. این در حالیه که برمیگرده مدستو سر زندگیش. ولی اینطوری نیست که بگیم که میخواد امبر رو بپیچونه یا رابطه‌ش رو باهاش قطع کنه. نه، همچنان با امبر تماس میگیره و با همدیگه در ارتباطن ولی انگار که رفته یک سفر اروپایی. توی یکی از این تماس‌هاش وقتی که امبر میگه که اسکات من خیلی دلم برات تنگ شده، چرا ما اینقدر باید از همدیگه دور باشیم و زودتر برگرد و از این حرفا، اسکات دلداریش میده، میگه که عزیزم چیزی نیست، من خیلی زود برمیگردم پیشت، فقط باید یک سری کارا بکنم و زندگیمو سیمپلیفای کنم، یعنی زندگیمو آسون‌تر کنم. نگران نباش، تا آخر امسال صبر کن و از سال جدید ما همیشه با همیم دیگه. یک هفته قبل از عید کریسمس سال 2002 اسکات و لیسی با همدیگه میرن شهر محل زندگی پدر مادر اسکات و توی مهمونی کریسمس اونها شرکت میکنن. 23 دسامبر ساعت 5:45 اسکات و لیسی با همدیگه میرن آرایشگاه خواهر لیسی تا اسکات موهاش اونجا کوتاه کنه. اسکات به ایمی خواهر لیسی میگه که فردا که تعطیله میخواد بره گلف بازی کنه و به ایمی میگه که اون سبدی که قرار بوده به عنوان کادو برای پدرت از فلان جا تحویل بگیری رو من برای تحویل میگیرم چون که سالن گلف من نزدیک اونجاست و انگار خودش پا پیش میذاره که این کار رو برای ایمی انجام بده. بعد لیسی از ایمی میخواد که بهش یاد بده که چجوری با اتوی موهاشو حالت بده برای مهمونی فردا و وقتی هم که میخوان سالن رو ترک کنن اسکات به ایمی میگه که بیا بریم با هم دیگه پیتزا بخوریم که ایمی میگه که نه نمیتونم و سرم شلوغ از این حرفا و باهاشون نمیاد. اسکات و لیسی با هم دیگه سالن آرایشگاه رو ترک میکنن. برمیگردن خونهشون و ساعت 8:30 اون شب شارون مادر لیسی یک چند دقیقه رو باهاش تلفنی صحبت میکنه. فردای اون روز یعنی 24 دسامبر رو اسکات اینطوری روایت میکنه. میگه که من صبح ساعت 8 بیدار شدم از خواب
ولی لیسی گویا قبل از من بیدار شده بوده، چون که وقتی من بیدار شدم لیسی صبحانه‌شو خورده بوده. لیسی به خاطر اینکه صبح حالت تهوع داشته، به محض اینکه بیدار می‌شده سری صبحانه می‌خورده که خب به دلیل باردار بودنش کاملا طبیعیه. میگه که لیسی وقتی که من بیدار شدم داشته تلویزیون شوی خانم مارتا استوارت رو نگاه می‌کرده که برنامه مورد علاقش بوده و قرار بوده که بعدش بره سگو بگردونه و زمین رو طی بکشه. یک سری مقدمات برای درست کردن کوکی کریسمس آماده کرده بوده و کلا انگار برنامه‌شو چیده بوده واسه اون روز. عصر اون روز یا بعد از ظهر اون روز هم قرار بوده که برن خونه پدر مادر لیسی و انگار شام عید کریسمسشون رو با هم دیگه بخورن. اسکات هم قرار بوده که بره گلف بازی کنه. میگه که ساعت 9:30 یک سری وسیله بار وانت 14 رم کردم که برم و بذارمشون توی سوله یا انبار شخصیم. اون وسیله ها چی بوده؟ از این چترهای پایدار بزرگ، از این سایبونا که میذارن مثلا روی تختایی که آفتاب میگیرن، از اون مدل بوده. چند تا از اونها که خیلی هم بزرگ هستن و بار وانتش کرده بوده. اسکات هول و هوش ساعتای 10:56 از کامپیوتر داخل سولش ایمیل هاشو چک میکنه. گویا که میخواسته یک بروشور مربوط به دستگاه چوببری که تازه خریده بوده رو دانلود کنه و اون دستگاهش رو سرهم کنه و این کار رو هم کرده بوده و توی پروسه دستش رو هم بریده بوده. یک سری اثراتی از خونش رو هم توی ماشینش بعداً پیدا کردن. بعد که این کاراش رو انجام میده تصمیم میگیره که نره گلف بازی کنه و به جاش بره و ماهیگیری کنه. چرا نرفته گلف؟ به خاطری که میگه هوا سرد بوده و باد میوزیده. قایقش رو که تازه هم خریده بوده به پشت ماشینش وصل میکنه به صورت یدک‌کش و راه میفته. این جایی که اسکات برای ماهیگیری انتخاب کرده بوده اسمش اسکله برکلی بوده که 1.5 ساعتی با شهر محل زندگی اینها فاصله داشته. یعنی فکر کنید که 1.5 ساعت رفت، 1.5 ساعت برگشت، در حالی که یک همسر باردار 8.5 ماه تقریبا داشته. میره اسکله و اونجا قایقش رو میندازه توی آب و ماهی هم نمیگیره. کمتر از 1 ساعت توی آب بیشتر نیست. دلیلش هم چیه؟ دلیلش هم اینه که هوا نامساعد بوده. اصلا اون موقع تایم ماهیگیری نبوده. آب موج داشته و اصلا ساعت خوبی نبوده برای ماهیگیری. اونایی که ماهیگیری میکنن حتما بهتر میدونن، ولی اینجوریه که مثل صبح اول وقت یا آخر شب بهترین تایم واسه ماهیگیری، نه اون تایم مثلا ظهر توی اون آب و هوا. خلاصه اسکات میره کمتر از 1 ساعت روی آبه و ماهی هم نمیگیره و برمیگرده. چرا حالا ماهی نمیگیره؟ علاوه بر اینکه خب تایم نامناسبی رو انتخاب کرده، تومه هاش رو هم نبرده بوده. تومه هاش رو توی ماشین جا گذاشته بوده. یعنی شما فکر کنید که این همه راه رو رفته برای اینکه ماهیگیری کنه و تومه هاش رو توی ماشین جا گذاشته بوده. ساعت 2:14 به تلفن خونه‌شون زنگ میزنه ولی لیسی اونو جواب نمیده. 2:15 به موبایل لیسی زنگ میزنه و لیسی اون رو هم جواب نمیده و میره روی پیغامگیر و اسکات براش این پیغامو میذاره: سلام زیبا، همین الان یک مسیج روی تلفن خونه گذاشتم. ساعت 2:15 است. من دارم اسکله برکلی رو ترک میکنم. نمیرسم برم ولا فارمز تا سبد بابات رو بگیرم. مسیج گذاشتم تا تو بری بگیریش. خیلی زود میبینمت عزیزم. دوست دارم. بای. توی راه بنزین میزنه، برمیگرده سولش. همه اینها در حالیه که هنوز هیچ خبری از لیسی نگرفته. بین ساعت 4:30 تا 4:45 میرسه خونش. میرسه خونه و میبینه که خبری از لیسی نیستش. این در حالیه که ماشین لیسی توی پارکینگه و سگشون مکنزی که لیسی قرار بوده ببره بگردونش، در حالی که قلاده دور گردنشه و اون تناب یا افسار قلاده بهش وصله و سگه داره اینو روی زمین دنبال خودش میکشه، توی حیاط پشتیشونه. داخل خونه چراغ پیغامگیر تلفن روشنه، یعنی که لیسی اون پیغامی که براش گذاشته بوده اسکات رو نشنیده، ولی اینها اسکات رو ناراحت نمیکنه، یعنی هیچ آلارمی براش روشن نمیکنه. با خودش میگه که اوکی شاید رفته خونه مادرش مثلا. میگه سطل تی رو خالی کردم و بعدم لباسایی که تنم بوده رو درآوردم و انداختم تو ماشین لباسشویی. این در حالی که توی ماشین لباسشویی لباس بوده.
اون لباسا رو خارج کرده از ماشین لباسشویی و لباسای خودش رو تنها انداخته توی ماشین شسته. وقتی ازش میپرسن که چرا این کارو کردی، میگه به خاطری که من برای کارم لباسام مواد شیمیایی روشه، کودو و اینجور چیزا. ولی خب اون روز میگن مگه تو سر کار رفته بودی؟ میگه نه، اون روز فقط لباسام خیس بوده به خاطری که ماهیگیری کرده بودم توی اون آب و هوای نامناسب. اینکه چرا لباسای داخل ماشین رو خالی کرده و لباسای خودش رو تکی شسته یه کمی عجیبه. بعد از اینکه لباساشو میندازه توی ماشین، میره و دوش میگیره. بعدش یک قاچ پیتزا و یک لیوان شیر میخوره. این خودش یک جرم حساب میشه. کی پیتزا رو با شیر میخوره آخه؟ خلاصه این کارا همه رو که کرد، هنوز خبری از لیسی نیستش. بالاخره ساعت 5:15 وقتی که همه کاراشو کرد، زنگ میزنه به خونه شارون، مادر لیسی. میپرسه که لیسی اونجاست. مامانه میگه نه، میگه لیسی گم شده. لیسی بچه‌ها چند روز قبل از این اتفاق توی کلاس‌های یوگا بارداریش حالش بد شده بوده. مجبور شدن برن دکتر وضعیت بچه رو چک کنن. خلاصه مثلا تازه این اتفاق افتاده بوده. خب و اسکات یک چند ساعتی هست که از همسرش خبر نداره. میاد خونه، همسرش نیست، در حالی که ماشینش هست، سگشون خونه است، توی حیاط پشتیه و قلاده داره. اینا نگرانش نمیکنه، یعنی انقدر نگرانش نمیکنه که نره دوش بگیره و لباساشو نشوره و اینها، نه، اولویتش حساب نمیشه. خب همه این کاراشو که میکنه، بعد زنگ میزنه به مادر لیسی. چرا قبل از این کارا زنگ نزد به مادر لیسی؟ میدونین مثلا اینطوری نبوده که چند ساعت بگذره و هنوز از لیسی خبری نشده باشه. نه، اینها در حد چند دقیقه، در حد 20 دقیقه طول کشیده. ولی اون کارایی که این مابین انجام داده یکم عجیبه. شستن لباس ها و دوش گرفتن. و اینی که به اولین نفری که زنگ میزنه میگه که لیسی گم شده. یعنی اینجوری نیست که مثلا به چند نفر زنگ زده باشه، اونها هم از لیسی خبری نداشته باشن و بعد به این نتیجه برسه که لیسی گم شده، یا اصلا بره مثلا از همسایه ها پرسجو کرده باشه و بعد به این نتیجه برسه. نه، به همون اولین نفر که زنگ میزنه لیسی خونه شما نیست، پس گم شده. حالا جالبه، اسکات میگه که لیسی گم شده دیگه، ولی اینم باعث نمیشه که زنگ بزنه به پلیس. نه، پدرخونده لیسیه که زنگ میزنه به پلیس. بعد از تماس تلفنی اسکات، پدرخونده لیسی زنگ میزنه به پلیس و ماجرا رو گزارش میده. و مکالمه پدرخونده چون که ضبط شده اینطوریه. برمیگرده به پلیس، میگه که دختر من که 8 ماه حامل است گم شده و همسرش از ساعت 9:30 که خونه رو ترک کرده و رفته گلف بازی کنه دیگه اونو ندیده. گویا دخترم رفته بوده سگشونو بگردونه و سگشون تنها برگشته خونه و دختر من دیگه برنگشته خونه. این توضیحات رو که میده پدره، این پلیس رو میترسونه دیگه. فکر کن یک زن باردار رفته بیرون از خونه، سگشون برگشته و خانومه برنگشته. اینی که اینطوری داستان رو روایت میکنه هم جالبه و اینی که میگه که همسرش رفته بوده گلف بازی کنه. مکالمه اسکات با شارون ضبط نشده، یعنی مشخص نیست که دقیقاً چی میگه، ولی خب گویا که به اینا هم گفته بوده من رفتم گلف بازی کنم، من 9:30 خونه رو ترک کردم رفتم گلف بازی کنم. و اینکه مثلا گفته که سگمون برگشته خونه، لیسی رفته سگو بگردونه بیرون گم شده و سگمون برگشت. اینها رو چه حسابی داره میگه؟ مگه اصلا سگ میتونه برگرده داخل حیاط پشتی، در رو خودش ببنده؟ حیاط پشتیشون در داشته. پلیس با توجه به شرایط لیسی خیلی سریع وارد عمل میشه. همین که لیسی بارداره و همین که انگار که دزدیده شده دیگه عملاً. و برخلاف بقیه کیس‌های مشابه که میان و 24 ساعت صبر میکنن، این تایمو در مورد کیسی اسکیپ میکنن و خیلی سریع جستجو و تحقیقاتشون رو شروع میکنن. عصر 24 دسامبر 2 نفر مأمور پلیس میان خونه اسکات و لیسی تا شرایط رو بررسی کنن. اسکات در رو براشون باز میکنه، خیلی خوشرو و مؤدبه و اونا رو هدایت میکنه بیان تو. اولین نکته‌ای که پلیس به نظرش میاد و توجهش رو جلب میکنه اینه که کیف پول، کیف دستی و کلیدهای لیسی توی خونه است و همین که موبایل لیسی توی ماشینشه. چرا توی ماشینشه موبایل لیسی؟ به خاطر اینکه یک مدت طولانی بوده که خراب بوده، گذاشته بوده توی ماشینش که ببره بده تعمیرش کنن. و اینو هم یادتون نره،
که همه میدونن که موبایل لیسی خرابه، ولی اسکات زنگ میزنه به موبایل لیسی و براش مسیج میذاره. اینی که نمیدونه موبایل لیسی خرابه، همه میدونن به جز همسرش. اسکات توی همون پرسجوی اولیه به پلیس میگه که ساعت 9:30 خونه رو ترک کرده و رفته که گلف بازی کنه. ولی بعد میگه که سگو من توی کوچه پیدا کردم. این حرفش رو عوض میکنه، ولی این در حالی که واقعا سگو توی حیاط پشتی پیدا کرده بوده. یک نکته‌ای که پلیسا براشون جالب توجهه آروم بودن اسکاته. اسکات خیلی ریلکسه، خیلی آروم، مؤدب، خوشرو و انگار نه انگار که یک مردیه که همسر باردارش گم شده. روی میز ناهارخوری داخل آشپزخونه‌شون پلیسا یک دفترچه تلفن باز پیدا میکنن که روی یک صفحه یک وکیله. آگهی تبلیغات یک وکیله. انگار که اسکات دنبال وکیل داشته میگشته. اتوموی لیسی به برقه، همونطور که خواهرش روز قبل بهش یاد داده بوده که چجوری موهاشو اتو کنه. اتوی مو هم به برق بوده. بعد از این بررسی ها شک و نگرانی پلیس خیلی بیشتر میشه، چون شرایط واقعاً بوداره. اسکات رو میخوان که بیاد اداره پلیس تا بیشتر باهاش صحبت کنن. این مکالمه اسکات با پلیس به صورت ویدیو وجود داره، میتونید برید ببینید و ضبط شده است انگار. برای همه کاملا واضح و مشخصه که اسکات چقدر ریلکسه، چقدر آرومه. خیلی راحت روی صندلی نشسته، لم داده، عملاً پاهاشو اینجوری باز از هم گذاشته، دستاشو میکنه توی جیبش، از روی میز کافی برمیداره میخوره. خیلی طبیعیه، خیلی مسلطه انگار. حالا شاید این جزو ویژگی‌های شخصیتیش باشه. شاید از این آدماست که در مقابل مشکلات خیلی مسلطن و توی کنترلن و اصلا خودشون رو نمیبازن. خب ولی در خوشبینانه ترین حالت اگه که طرف واقعاً جزو اون معدود آدم‌هایی باشه که توی این موقعیت‌ها هم بتونه خودش رو کنترل کنه، موقعیتی که همسر باردارت گم شده، ولی بازم این آدما کمترین کاری که میکنن اینه که سوال بپرسن. خب الان من چیکار کنم؟ کی جستجو رو شروع میکنید؟ آیا کمکی از دست من برمیاد؟ نمیدونم کی به من خبر میدین؟ شماره تلفنتون رو به من بدین. اینجوری پیگیری میکنن. میدونی نمیخوایم ازش که گریه و زاری کنه، تو سر خودش بزنه و اینا، ولی ازش میخوایم که پیگیر باشه. ولی اسکات اینطوری نیست. توی این مصاحبه اسکات بالاخره و برای اولین بار میگه که من رفته بودم ماهیگیری. تا الان به همه گفته بوده که رفتم گلف بازی کنم. وقتی که ازش میپرسن که میخواستی چه ماهی بگیری، جوابی نداره بگه. پلیسا شروع میکنن به جستجوی میدانی. پارکی که همیشه لیسی مکنزی رو میبرده میگردونده، سانت به سانتش رو میگردن. هم زمینی و هم هوایی و با هلیکوپتر تمام منطقه رو میگردن. ولی خبری از لیسی نیستش. وقتی که میرن از همسایه ها پرسجو میکنن، یکی از همسایه ها میگه هول و هوش ساعت 10:18 مکنزی رو در حالی که قلاده به گردنشه و طناب قلادش بهش وصله و روی زمین داره میکشش و گلی و کثیف شده، جلوی در خونهشون میبینتش و میشناستش و میاد و در حیاط پشتی رو براش باز میکنه، سگو میذاره توی حیاط پشتی و در براش میبنده و میره. میگه اون موقع که این کارو کرده ماشین اسکات نبوده، ولی ماشین لیسی توی خونه بوده. یک نکته دیگه‌ای که توجه همسایه ها رو به خودش جلب کرده بوده این بوده که لیسی هر روز صبح که از خواب بیدار میشده تمام پرده های خونه رو باز میکرده، یه جوری که آفتاب بیفته توی خونه. ولی اون روز این اتفاق نیفتاده بوده. اون روز پرده های خونه کشیده مونده بوده همینطوری. وقتی که از اسکات میپرسن که لیسی دیشب چی تنش بوده قبل از خواب، میگه که لیسی ست پیژامه آبی منو پوشیده بوده و بعدن هم پلیسا اون ست پیژامه آبی رو توی سطل لباس کثیفا پیدا میکنن، در حالی که هیچ اثری از خون روش وجود نداشته. لباس هایی رو که خواهر لیسی آخرین بار و توی آرایشگاه انگار تنش دیده بوده رو هم توی خونهشون پیدا میکنن. خانواده لیسی کلی داوطلب جمع میکنن و همگی همراه با پلیس شروع میکنن به گشتن دنبال لیسی. همه جا پر از آگهی میشه، یک مژدگانی خیلی بزرگ تعیین میکنن که هر کسی یک خبری از لیسی بهشون بده یه پول خوبی میگیره. ولی بازم خبری نمیشه.
پلیس ها این بار با یک تیم حرفه‌ای میان و به صورت کاملا دقیق خونه اسکات و لیسی رو بررسی میکنن. هیچ اثری از خون یا چیز مشکوکی پیدا نمیکنن. ولی یک نکته قابل توجهی وجود داره. اونم اینه که بچه‌ها روز 23 یعنی یک روز قبل از گم شدن لیسی یک خانومی اومده بوده و خونه اینها رو تمیز کرده بوده. خانومه از ماده کفشویی که استفاده می‌کرده بیس اون ماده روغنی بوده برای اینکه کف برق بیفته. ولی وقتی که پلیسا اومدن و کف آشپزخونه رو بررسی کردن دیدن که ماده‌ای که برای شستشو استفاده شده کلاً جنسش و بیسش فرق میکنه. انگار که بعد از اون کف آشپزخونه دوباره شسته شده. خب این با حرف اسکات مغایرت نداره چون لیسی قرار بوده که اون روز خونه رو طی بکشه. حالا چرا باید لیسی فردای روزی که یک نفر اومده و خونش رو تمیز کرده دوباره خونه رو طی بکشه؟ حالا به این میرسیم. اسکات برای این یک جواب داره که حالا بعداً با هم دیگه درباره‌اش صحبت میکنیم. پلیسا میرن سوله اسکات رو هم میگردن. اون سوله یا انباری که داره رو هم میگردن. اونجا میبینن که اسکات برای خودش یک لنگر سیمانی درست کرده. اومده توی این گلدون ها یا سطل رنگ و هر چیزی سیمان ریخته و انگار یک جوری به صورت دستساز برای قایقش لنگر درست کرده. وقتی که میگن که چرا درست کردی و نخریدی میگه برای که میخواستم صرفه جویی کنم توی پول. این در حالی که بچه‌ها آدمی که قایق میخره دیگه براش لنگر خریدن چیزی نیستش. گویا لنگرم خیلی قیمت مناسبی دارن. ولی خب اسکات دوست داشته که برای خودش درست کنه. خب اسکات اون روز برای اولین بار قایقش رو توی آب انداخته و داخل سولش یک دونه لنگر سیمانیه. این در حالی که کف زمین رد 4 لنگر دیگه هم دیده میشه. یعنی قالب گذاشته و درست کرده و کف زمین رد افتاده. وقتی ازش میپرسن که اوکی تو امروز قایقتو برای اولین بار تو آب انداختی و یک لنگر لازم داشتی، اون 3 لنگر دیگه که ردشون روی زمین مونده و نیستن چی شدن؟ میگه که اونا رو من توی خونه استفاده کردم. این در حالی که هیچ اثری از اون لنگرها توی خونه نیستش. پلیسا میرن و شروع میکنن به گشتن اسکله‌ای که اسکات رفته بوده توش ماهیگیری کرده بوده. به هر روشی که میشه یک وسعت آب بررسی کردن ولی چیزی پیدا نکردن. این در حالی که بچه‌ها در طول این مدت اسکات 5 بار میره و به اون اسکله سر میزنه و برمیگرده. هر بارم با یک ماشین اجاره‌ای میره. چرا میره به اون اسکله سر میزنه مشخص نیستش واقعا. میره آیا نظارت کنه به کار پلیسا یا هر چیزی، اینش مشخص نیست. حالا چرا با ماشین اجاره‌ای میره؟ به خاطر که ماشین خودشو پلیس ضبط کرده. نمیره بچه‌ها ماهیگیری کنه و قایقشو بندازه تو آبا، نه، فقط میره و برمیگرده. 1.5 ساعت رفت، 1.5 ساعت برگشت، فقط میره سر بزنه. خبر گم شدن لیسی خیلی سر و صدا به پا میکنه. همه جا پخش میشه به لطف خانواده‌اش. البته اونها با هر کی که میتونن مصاحبه میکنن. هر روزنامه، هر خبرگزاری که پیدا میکنن باهاش مصاحبه میکنن تا این خبر به گوش همه برسه و هر کسی که اطلاعات داره پا پیش بذاره. این در حالیه که اسکات هیچ مصاحبه‌ای انجام نمیده. اسکات با هیچ خبرگزاری مصاحبه انجام نمیده و همون اول هم با داوطلبا و خانواده لیسی نمیره جایی رو بگرده اصلاً، انگار نه انگار. وقتی که ازش میخوان که عکس بده از لیسی تا ما چاپ کنیم، اسکات تمام عکسایی که میده عکسای تکی لیسیه و به همه هم تاکید میکنه که بدون اجازه اون هیچ عکسی از لیسی چاپ نکنن. و وقتی که یک نفر میخواد که یک عکس 2 نفره ازشون چاپ کنه، اسکات میگه نه، عکس منو هیچ جا چاپ نکنید و فقط عکس لیسی رو منتشر کنید. بعدن وقتی که ازش دلیل این کاراشو میپرسن میگه به خاطر اینکه میخواستم همه تمرکزها روی لیسی باشه. ولی خب هممون میدونیم که چرت و پرته. و از آخرش هم اسکات موفق نمیشه که این ماجرا رو پنهان نگه داره از معشوقش. این ماجرا انقدر سر صدا به پا میکنه که برخلاف تلاش‌های اسکات بالاخره یک عکس 2 نفره از اسکات و لیسی یک جای منتشر میشه و یکی از دوستای امبر این عکس رو میبینه و اسکات رو میشناسه. به امبر زنگ میزنه و مقاله رو بهش نشون میده. میگه که این دوست پسر تو مگه نبود؟ امبر وقتی که این مقاله رو میبینه تازه
برای اولین بار میفهمه که اسکات نه تنها مجرد نبوده بلکه یک زن باردار داشته که گم شده. این خیلی خیلی اونو میترسونه و سریع زنگ میزنه به پلیس و میگه که من با اسکات پیترسون رابطه داشتم. پلیس هم که میدونه این خبر چقدر بازی رو عوض میکنه میره سراغ امبر. امبر ماجرا رو براشون تعریف میکنه، میگه که آره اسکات به من گفته که مجرده و ما با هم از فلان تاریخ رابطه داشتیم. پلیسا به امبر میگن که به اسکات نگو که از ماجرا خبر داری، ولی مکالماتت با اسکات رو ما از این به بعد ضبط میکنیم و شنود میکنیم. امبر هم قبول میکنه و از اون به بعد تمام مکالمات امبر و اسکات ضبط میشه. 1 هفته بعد از گم شدن لیسی، یعنی دقیقاً شب سال نو، خانواده لیسی و دوست و آشناهاش یک مراسم برگزار میکنن و میان و به یاد لیسی شمع روشن میکنن و دور هم جمع میشن. اسکات هم توی این مراسم شرکت میکنه و از اونجا به امبر زنگ میزنه. و میگه که من پاریسم. این سرصداهایی هم که میشنوی مردمیان که زیر برج ایفل جمع شدن و منتظرن که آتشبازی سال نو رو تماشا کنن. بعد یک سری اسم از خودش در میاره که اینها مثلا اسم همکاراشن. آره فلانی و فلانی هم اینجان. و نکته جالبی که در مورد این تماس تلفنی وجود داره اینه که اسکات واقعا خوشحال و هیجان زده به نظر میرسه. یعنی خیلی خوب داره نقششو بازی میکنه. دقیقاً اگه کسی ندونه باور میکنه که یک نفره که زیر برج ایفل منتظر آتشبازی سال نوه. یعنی امبرم اگه که از ماجرا خبر نداشت حرف اسکاتو باور میکرد. گویا که کانکشنشون و تماسشون به مشکل میخوره، ولی اسکات به امبر قول میده که فردا باهاش تماس میگیره. 2 هفته بعد از گم شدن لیسی، وقتی که پلیس با حکم میره که خونه رو دوباره بررسی کنه، اسکات پشت خطه و داره اشتراک فیلم‌های کورنی که برای تلویزیون خونهشون خریده بوده رو کنسل میکنه. برای آنتن تلویزیون خونهشون اشتراک فیلم‌های بزرگ سالان یا کورن خریده بوده و این کارو هم 2-3 روز بعد از گم شدن لیسی کرده بوده، ولی الان چون فهمیده که چقدر زیر ذره بینه داشته این اشتراکشو کنسل میکرده که پلیسا میشنون و میفهمن و میرن تحقیق میکنن، میبینن که بله این در حالی که بچه‌ها تمام کامپیوترهای خونهشون به جز یک کامپیوتر که مال لیسی بوده پر از فیلم‌های بزرگسالان بوده و این فیلم‌ها اصلا هم فیلم‌های وانیلا یا حتی معمولی نبوده، همشون یک لول از خشونت رو داشته و این اشتراکی هم که برای خودش خریده بوده هم مال یک کاتگوری خاص بوده، یک کاتگوری که توش خشونت داشته. حالا آدمی که این کارو میکرده توی کامپیوترش از این فیلم‌ها تماشا میکرده، مشکلی هم نیست، من چیکار دارم. ولی اینی که الان اومده برای تلویزیون خونهشون خریده که بشینه با خیال راحت حالا که لیسی نیست تماشاش کنه یکم عجیبه، اونم فقط 2-3 روز بعد از گم شدن لیسی. دو هفته بعد از گم شدن لیسی کاوریج این ماجرا به حدی میرسه که اسکات حس میکنه که دیگه نمیتونه این ماجرا رو از امبر پنهان کنه. اینقدر همه جا پخش شده که مطمئنه که یک جورایی به گوش امبر میرسه. واسه همون زنگ میزنه و واقعیت رو به امبر میگه. اولش هم میگه که من احتمال میدم که تو الان توی اخبار شنیده باشی. امبر وقتی که خودش رو یکم به اون راه میزنه اسکات اصلا توجه نمیکنه، انگار که مثلا تصمیمش رو گرفته که اعتراف بکنه، واسه همون خیلی توجه نمیکنه و فقط شروع میکنه به صحبت کردن. میگه که من بهت دروغ گفتم که سفر اروپا بودم، اصلا همچین چیزی نبوده، بلکه دختری که باهاش ازدواج کرده بودم، نمیگه لیسی یا نمیگه همسرم، میگه دختری که باهاش ازدواج کرده بودم. دختری که باهاش ازدواج کرده بودم قبل از کریسمس گم شده و من توی این مدت سفر نبودم بلکه توی مدستو بودم و داشتم همراه خانواده خودم و خانواده اون دنبالش میگشتم. وقتی که امبر ازش میپرسه که همسرت کجاست، اسکات میگه که توی مدستو و زنده است. این کمی عجیبه. امبر هی اسکات رو سوال پیچ میکنه ولی اسکات مدام تفره میره و میگه که نمیتونم چیزی بهت بگم برای اینکه میخوام از تو در برابر میدیا محافظت کنم.
امبر میگه یعنی واقعا فکر کردی میتونی این کارو بکنی؟ واقعا فکر کردی که میدیا سراغ من نمیاد؟ اسکات میگه که چرا، مطمئنم که سراغ تو هم میان و من ازت معذرت میخوام، تو لیاقتت خیلی بیشتر از این حرفاست. امبر ولی بیخیال نمیشه، میگه تو خیلی وقت پیش به من گفتی که امسال اولین سالیه که همسرت کنارت نیست. ماجرا چی بوده؟ چی شده که تو این حرفو زدی بعدم همسرت گم شده؟ اسکات میگه قضیه خیلی پیچیده تر از این حرف هاست و من نمیتونم بیشتر از این به تو اطلاعات بدم، بلکه پرونده هنوز بازه و من باید از یک سری آدما محافظت کنم. امبر میگه که از کی میخوای محافظت کنی؟ اسکات میگه از تمام آدمایی که درگیر این پروندن. امبر ولی میگه که چرا گفتی که همسرتو از دست دادی؟ چرا گفتی که I lost my wife؟ بعد اسکات میگه که انواع مختلفی از lost وجود داره. بچه‌ها لاست به معنی گم کردنه دیگه، خب ولی وقتی که شما میگین I lost my wife یعنی که من همسرم رو از دست دادم. همسرتون که مثلا یک جسم نبوده که روی زمین بیفته شما دیگه پیداش نکنین. این کلا توی ادبیات انگلیسی یک معنی داره وقتی شما این اصطلاح استفاده میکنین، یعنی همسرم رو از دست دادم یعنی همسرم مرده. بعد اسکات داره اینو زیر سوال میبره، میگه که لاست انواع مختلفی داره، یعنی داره میگه که مثلا همسر من گم شده بوده، من منظورم اینه که همسرم گم شده بوده. خب برادر من اون موقع که همسرت گم نشده بوده، این قضیه مال خیلی وقت پیش، اون موقع هنوز لیسی بدبخت گم نشده بوده که تو بگی که اوکی من منظورم از لاست گم شدن بوده. 24 ژانویه سال 2003 امبر تو یک نشست خبری شرکت میکنه و ماجراش رو تعریف میکنه. از اونجایی که مردم همیشه زن دوم یا مرد دومی رو که طرف باهاش به پارتنر اصلیش خیانت کرده رو مقصر میدونن، کلا صحبت‌های امبر یه جور حالت تدافعی داره، انگار داره از خودش دفاع میکنه. میگه که من به هیچ عنوان نمیدونستم که اسکات متأهله و 1% اگه احتمال میدادم که اسکات متأهله هرگز باهاش وارد رابطه نمیشدم. تو این مصاحبه امبر هیچ حرفی از همکاریش با پلیس نمیزنه چون که قراره که به این همکاری ادامه بده و جالبه که بدونید بعد از پایان این مصاحبه اسکات به امبر زنگ میزنه و اصلا دستش ناراحت نیست، بهش میگه که من بهت افتخار میکنم. خانواده لیسی تا اینجا اصلا از ماجرای خیانت اسکات خبر نداشتن. درسته که یک سری رفتارهای خیلی عجیب از اسکات دیده بودن ها، ولی اصلا بهش شک نداشتن و کلا خودشونو تو یک تیم میدیدن با اسکات. ولی رو شدن این خیانته انگار یک سری ماجراها رو براشون روشن کرد، انگار تازه یه سری رفتارهای عجیب غریب اسکات براشون شروع کرد به معنی پیدا کردن. از رفتارهای عجیب اسکات بخوایم بگیم، یکیش اینه که هیچ وقت توی گشتن لیسی به خانواده‌اش کمک نکرد، توی هیچ تیم داوطلبانه شروع نکرد که دنبال لیسی بگرده. روز اولی که لیسی گم شده بوده، وقتی که مادر لیسی خیلی بیقراری میکرده، اسکات بهش میگه که برو و مشاوره سوگواری ببین. بچه مشاوره سوگواری واسه کسایی که یک عزیزی رو از دست دادن، یک کسیشون مرده، و اینکه بیای روز اولی که لیسی گم شده به مادرش بگی که برو و مشاوره سوگواری ببین، خب خیلی عجیبه. چرا؟ هنوز مشخص نیست که دخترش مرده. مادر لیسی میگه که بعد از شنیدن این اتفاقا اولین بار که اسکاتو دیده بوده اومده بغلش کنه، به خاطر اینکه مثلا اینها با هم همدردن دیگه، میخواستن به هم دیگه دلداری بدن. و وقتی که اومده اسکاتو بغل کنه، اسکات بغلش رو قبول نکرده، خودش رو کنار کشیده و میگه که موقع صحبت کردن اصلا تو چشمام نگاه نمیکرد و مدام از اینکه ارتباط چشمی برقرار کنه تفره میرفته. اسکات رابطه خیلی خوبی با برادر لیسی داشته، با هم دوست صمیمی بودن، ولی بعد از گم شدن لیسی رابطه‌شو با برادره هم به هم زده. این در حالی که آدم توقع داره که این اتفاق باعث بشه که اینا به هم نزدیکتر بشن یا با هم دیگه همکاری کنن یا با هم دیگه درد دل کنن. این کاملا برعکس بوده در مورد اسکات. اسکات بیشتر از برادر لیسی دوری می‌کرده. همون شب اولی که پلیس اسکاتو میبره اداره که ازش توضیحات بخواد، وقتی که اسکات برمیگرده خونه، خانواده لیسی به زنگ میزنن که باهاش صحبت کنن، بهش دلداری بدن، بالاخره ببینن که چیکار کنن. اصلا روز اولی که لیسی گم شده میخوام با هم یه سری هماهنگی انجام بدن و اینها. و وقتی که به خونهشون زنگ میزنن اسکات جواب نمیده. هر چی به موبایلش و خونهشون زنگ میزنن اسکات جواب نمیده. برادر لیسی بلند میشه میره خونه اینها و میبینه که اسکات خوابیده. همه
همه میدونن که چند ساعت اولیه‌ای که یک نفر گم شده چقدر مهمه توی پیدا کردنش و اسکات اون شب خوابیده، در حالی که بقیه تو کوچه و خیابون دنبال لیسی میگشتن. یک اتفاق دیگه‌ای هم که بعد از منتشر شدن مصاحبه امبر افتاد این بود که 2 خانم دیگه هم پا پیش گذاشتن و گفتن که با اسکات رابطه داشتن و وقتی که فهمیدن متأهله باهاش به هم زدن. حالا اینها 100% ثابت شده نیستش که داشتن راست میگفتن یا نه، ولی خب از اسکات اصلا بعید نیست. الان علاوه بر خانواده لیسی که انگشت اتهامو گرفتن سمت اسکات، میدیا هم ریخته سرش و معتقدن که اسکات باید بیاد و یه سری توضیحات بده و اسکات بالاخره مجبور میشه که بره و یک مصاحبه انجام بده. این مصاحبه بچه‌ها یکی از جنجالی ترین مصاحبه هاییه که فکر میکنم اتفاق افتاده تو دنیای ترو کرایم. اسکات میره و میشینه با خانم دایان سایر، شروع میکنه به صحبت کردن درباره اتفاقایی که براشون افتاده. حتما بچه‌ها این مصاحبه رو ببینید. خیلی تحلیلگرا و رفتارشناسا و جرمشناسای مختلفی دربارش صحبت کردن و میشه گفت از هر کلمه‌ای که اسکات گفته و از هر رفتار اسکات کلی برداشت میشه کرد. اگه دوست داشتین حتما ببینیدش. اولین چیزی که تو این مصاحبه توجه همه رو جلب میکنه حالت اسکاته. خیلی از تحلیلگرا و رفتارشناسا معتقدن که اسکات تو این مصاحبه حالت طبیعی نداره. میگن که احتمالاً یک قرص ضد افسردگی یا ضد اضطرابی چیزی مصرف کرده و میگن که احتمالاً زنکس استفاده کرده. به خاطر چی؟ به خاطر اینکه حرف زدنش یک کمی نامفهوم و کشیده طوره. منی که حرفه‌ای نیستم وقتی که این مصاحبه رو دیدم به نظر اومد که مسته یا مواد چیزی استفاده کرده، چون به هیچ عنوان طبیعی نیستش. خانم دایان سایر که گویا خیلی مجری معروفی هم هستش، اولین سوالی که از اسکات میپرسه اینه که آیا اون همسرش رو کشته؟ اسکات میگه نه. به پایین نگاه میکنه و دوباره میگه که نه و بعدم میگه که من هیچ گونه نقشی توی ناپدید شدنش نداشتم. بعد میگه که شما از واژه قتل استفاده کردین و اینجا اسکات لبخند میزنه. یک لبخند خیلی عجیب میزنه. لبخندش از روی خوشحالی نیست، قشنگ مشخصه که یک ریاکشن غیر طبیعی داره نشون میده. خب ولی اصلا عجیبه، خیلی عجیبه لبخندش. و میدونیم که آدما در مواجهه با استرس ریاکشن‌های مختلفی نشون میدن. اگه خاطرتون باشه برادر جان بونی رمزی هم توی مصاحبه که با دکتر فیل انجام داده بود وقتی که ازش میپرسیدن که آیا تو خواهرتو کشتی لبخند میزد. انگار که مکانیزم دفاعیشون اینطوریه که یک لبخند بزنن. اسکات اون لبخندشو میزنه و میگه که شما از واژه قتل استفاده کردین و این تمام فکر و ذکر منه. شب و روز فقط این تو فکرم میگذره که اونو پیدا کنیم. یک مکسی میکنه و اضافه میکنه سالم. منظورش اینه که اونو سالم پیدا کنیم. خانم سایر ازش میپرسه که تا حالا همسرتو کتک زدی؟ اسکات میگه نه، خشونت علیه زنان خط قرمز منه و به نظر من مشمئز کننده ترین کاریه که یک نفر میتونه انجام بده. بعد میگه که درک میکنم که چرا همه به من مظنونن، به خاطر بعد اینجا رو اسکیپ میکنه و میگه که چیز نامناسب و رمانتیکی که با خانم امبر فرای داشتم. نکنید بچه کلمه رابطه رو به زبون نمیاره، میگه بعد میگه رمانتیک و نامناسبی که با خانم امبر فرای داشتم. نمیخواد بگه رابطه و جالبه که خودش حرف امبر رو پیش میکشه. یعنی یه جوری که انگار میگه که من ابایی ندارم از گفتنش و میدونه که حرفش مطرح خواهد شد توی این مصاحبه. خودش پیش میکشه تا زودتر برن سر اصل مطلب. مجری میگه که خانم فرای خودش اومد و پا پیش گذاشت و رسانه‌ای کرد ماجرا رو و هنوز حرفش تموم نشده اسکات میپره وسط حرفش و میگه که خوشحالم که این کارو کرده. مجری میگه که واقعا؟ اسکات میگه آره، چون کار درست همین بوده و این نشون میده که امبر فرای کیه و چه شخصیتی داره. بعدش اسکات میگه که چند روز بعد از گم شدن لیسی به امبر زنگ زدم و واقعیت رو بهش گفتم و امبرم بعدش زنگ زده به پلیس و گفته که ماجرا چیه. خب اسکات داره اینجا اشتباه میکنه، چون امبر قبل از اینکه اسکات بهش بگه از ماجرا خبردار شده بوده و به پلیس گفته بوده، ولی اسکات از این ماجرا خبر نداره. مجری وقتی میپرسه که عاشق امبر بودی، اسکات سریع میگه نه. مجری میگه که اولین بارت بود یا زنه دیگه هم هستن که باهاشون به لیسی خیانت کرده باشی؟ اسکات میگه نه،
نیستن، اولین بارم بود و خب میدونیم که دروغ میگه. 2 تا از این رابطه ها به صورت رسمی ثابت شدن که قبل از ازدواجش با لیسی بوده تو دوران نامزدیشون. بعدش اسکات برمیگرده میگه که توی مصاحبه اولیش با پلیس توی همون شب 24 دسامبر برگشته از ماجرای امبر به پلیسا گفته. این در حالیه که داره دروغ میگه دیگه. اصلا پلیسا از طریق امبر از ماجرا خبردار شدن و اینجا مجری برنامه رو قطع میکنه و یک صدا پخش میکنه و میگه که اسکات بعد از برنامه زنگ زده و خودش رو تصحیح کرده، گفته که نه من به پلیسا چیزی نگفتم در مورد امبر. یعنی تو مصاحبهش اول دروغ میگه ولی خب حالا بعدش زنگ زده و گفته که دروغ گفتم. این تنها دروغی نیست که اسکات توی این برنامه میگه. وقتی که مجری ازش میپرسه که برای همسرت کادوی کریسمس خریده بودی یا نه، اسکات میگه آره یک کیف لویی ویتان براش خریده بودم. این در حالیه که دوستا و آشناهای لیسی میدونستن که لیسی خودش برای خودش اون کیف لویی ویتان خریده بوده. بعد اسکات توی برنامه میاد و اونو به اسم خودش تموم میکنه. یک حرف جالبی که اسکات توی این مصاحبه میزنه اینه که میگه من اوایل دسامبر واقعیت رو به لیسی گفته بودم. میگه لیسی کاملا از ماجرای رابطه من با امبر خبر داشته. وقتی که مجری میگه که دعواتون شد سر این ماجرا، اسکات میگه نه دعوامون نشد. بعد اضافه میکنه که خب قطعا این چیز مثبتی نبوده ولی ما باهاش کنار اومده بودیم. نمیتونم بگم که لیسی باهاش اوکی بوده ولی طوری نبوده که باعث بشه که رابطمون به هم بخوره. خیلی واقعا این حرفش بچه‌ها جالبه. به یه خانومی که 7-8 ماه بار داره بگه که من با یه نفر دیگه رابطه دارم و اونم اوکی باشه. و اینو هم بگم که بچه‌ها رابطه امبر و اسکات یک رابطه یک شبه نبوده که اوکی بیا بگی که عزیزم منو ببخش من مثلا تو فلان تاریخ به تو خیانت کردم و رفته تموم شده. نه، وقتی که میگه لیسی با این ماجرا اوکی بوده انگار لیسی با دوست دختر داشتن شوهرش موافق بوده، چون اسکات رابطه‌شو با امبر به هم نزده بوده که همچنان با امبر داشته ادامه میداده و این خیلی عجیبه. امکان داره که مثلا بگی که اوکی من تو رو میبخشم که به من خیانت کردی یک بار، ولی این که مشکلی نداشته باشی با اینکه همسرت با یک زن دیگه همزمان رابطه داشته باشه این اصلا خیلی باور نکردنیه. اوناهایی که لیسی رو میشناسن و مخصوصا مادر لیسی میگن که لیسی اصلا همچین شخصیتی نداشته که با همچین ماجرای اوکی باشه و حداقلش این بوده که به یک نفر میگفته، اینجوری تو خودش نگه نمیداشته و از روی اینکه رفتاراش تغییر نکرده همچنان خوشحال بوده، همچنان منتظر بچهش بوده، اونها مطمئنن که لیسی از این ماجرا خبر نداشته و اسکات داره دروغ میگه. خانم سایر مجری برنامه از اسکات میپرسه که ازدواجتون چطوری بوده. اسکات میگه اولین کلمه‌ای که به ذهنم میرسه با شکوهه. با شکوه. ازدواجی که اینها داشتن با شکوه بوده بچه‌ها. بعد میگه که لیسی فوق‌العاده بود و خودشو اصلاح میکنه و میگه هست. فعل گذشته استفاده میکنه و بعد خودشو اصلاح میکنه و میگه فوق‌العاده هست. این که فعل گذشته استفاده میکنه جای فکر داره خب، ولی این که خودشو موظف میکنه که اصلاح کنه فعلشو این عجیبه. ببین همسرت یک تایمی هست که گم شده، این که در موردش فعل گذشته استفاده کنی خیلی عجیب نیستش، ولی این که خودشو اصلاح میکنه دیده میشه که به این ماجرا فکر کرده بود و تمرین کرده بوده که نکنه من فعل گذشته استفاده کنم در مورد لیسی. مجری وقتی ازش میپرسه که اون روز آشپزخونه تمیز بوده و برق میزده، تی هم خیس بوده، در حالی که روز قبلش خانومی اومده بوده و خونه‌تون رو تمیز کرده بوده، اسکات میگه بله خب لیسی قرار بوده که اون روز خونه رو تی بکشه و منم وقتی برگشتم خونه سطل تی رو خالی کردم، یعنی مشخص بوده که لیسی تی کشیده بوده اون روز. و خانم میگه که چرا این کارو کرده بوده. اسکات سریع میگه که 2 تا گربه و 1 سگ. منظورش اینه که ما 2 تا گربه و 1 سگ داریم، اینا کثیف میکنن و ما مجبوریم که هر روز خونه رو تی بکشیم. بچه به عنوان یه نفری که گربه داره 2 تا گربه داره اوکی آره بعضی وقتا آدم مجبوره که هر روز خونه رو تی بکشه، ولی این کارو صبح نمی‌کنی. مثلا صبح ساعت 8 صبح در حالی که دیروز خونه‌تو تمیز کردن بیدار نمیشه خونه رو تی بکشی، چون شب دیگه این حیونا میخوابن دیگه. معمولا آدم شبا این کارو میکنه که برای فردا صبحش خونه تمیز باشه، چون تا شب اونا حسابی ریخت و پاش میکنن. ولی این که یک خانم 8 ماه باردار صبح بیاد خونه رو تی بکشه یه کمی عجیبه به نظرم.
خانومه به بسته بودن پرده ها هم اشاره میکنه، میگه که چرا اون روز پرده هاتون بسته بوده، در صورتی که هر روز لیسی پرده ها رو باز میکرده. اسکات میگه که برای اینکه هوا سرد بوده. ولی خب همه میدونن که لیسی اصلا واسه اینکه هوا سرد بوده پرده ها رو میکشیده، پرده ها رو میکشیده که توی خونه آفتاب بیفته. و فکر کنید که هوا به نسبت روزهای قبل تغییری نکرده بوده دیگه. چطور دیروز مثلا پرده رو کشیده، چرا امروز نکشیده؟ خانم سایر وقتی میگه که چی شده که تو روز کریسمس زن باردار تو ول کردی و رفتی ماهیگیری، اسکات میگه که ما بعد از ظهرش با هم دیگه برنامه داشتیم، اونم توی خونه میخواسته برای خودش کوکی و اینجور چیزا درست کنه و صبحمون آزاد بوده. در نتیجه من بین ماهیگیری و گلف ماهیگیری رو انتخاب کردم، رفتم ماهیگیری، قرار بوده که بعد از ظهرش رو هم با هم دیگه بگذرونیم. تا آخر مصاحبه اسکات یک کلمه هم از بچهش صحبت نمیکنه. وقتی که مجریه به این نکته اشاره میکنه اسکات میگه انگار که برای خودش هم عجیبه که نگفته چیزی. بعد مکس میکنه، همینطوری به مجریه به همدیگه زل میزنن. واقعا اسکات حرفی نداره بزنه، بچه‌ها منتظره که مجری ازش سوال بپرسه. مجری هم سوالی نداره بپرسه، میخواد ریاکشن اینو بگیره. بعد که یه کمی این فاصله طولانی میشه و این سکوت طولانی میشه، اسکات بالاخره میگه خیلی سخته همین. بعد خانم سایر میپرسه که از اتاق بچت بگو. اسکات میگه که درش بسته است و منتظره که یک نفر داخلش قرار داده بشه. WTF، یک نفر داخلش قرار داده بشه. آخه کی در مورد بچه این ادبیاتو استفاده میکنه؟ یعنی نمیگه پسرم بیاد توش، بچم بیاد توش بخوابه، بیاد توش بازی کنه. نه اصلا. و این در حالیه که داره دروغ میگه. بچه‌ها اسکات اتاق کانه رو که آماده هم بوده تقریبا، یعنی لیسی آمادش کرده بوده، تبدیل کرده بوده به انباری. توشو پر از وسیله‌های مختلف کرده بوده و درشو بسته بوده، انبارش کرده بوده. و یه کار دردناک دیگه کرده بوده، این بوده که میگرفته وسیله‌های بچه رو به عنوان کادو میداده به دختر امبر و میگفته که برات خریدمشون. خیلی خیلی دردناکه. تایم زایمان لیسی میاد و میره و خبری ازش نیست. همه تقریبا مطمئنن که بدترین اتفاق ممکن افتاده و همینطور هم هست. 13 آپریل سال 2003 یک زوج وقتی که داشتن سگشون رو حاشیه خلیج سانفرانسیسکو راه میبردن، توجه سگشون به یک چیز جلب میشه، شروع میکنه پارس کردن. وقتی که میرن ببینن چیه، یک جسم خیلی کوچیک پیدا میکنن که میفهمن جنین یک انسانه. بچه از این به بعد یکم ماجرا دردناک میشه، اگه ناراحتتون میکنه لطفاً یه چند دقیقه رو رد کنین. این جنینی که پیدا میکنن بند نافش هنوز بهش وصله، یک طناب پلاستیکی دور گردن و کتف راستش پیچیده شده و یک شکاف گنده هم روی شکمش داره. فردای اون روز یعنی 14 آپریل 1.5 کیلومتر اونورتر یک نفر بقایای یک جسد رو پیدا میکنه. این بقایا به قدری آسیب دیدن که به سختی میشه تشخیص داد که متعلق به انسانه. 2 دست‌ها، 2 پاها و سر این بدن از تنش جدا شده و از ناف به بالاش کاملا خالیه، از بین رفته، گم شده. توی بررسی اولیه مشخص میشه که این بدن متعلق به یک خانومه. 4 روز بعد با انجام آزمایش‌های DNA متوجه میشن که جنازه اون خانوم متعلق به لیسی و جنینی که روز قبلش پیدا شده متعلق به بیبی کانر بوده. با بررسی بقایای بدن لیسی به هیچ عنوان نمیتونن علت مرگش رو تشخیص بدن. سرش که نبوده که ببینن آیا خفه شده یا گلوله چیزی خورده. قسمت سینه‌ش نبوده که ببینن چاقویی چیزی خورده. اصلا یعنی هیچ جوره نمیتونن تشخیص بدن که چه جوری به قتل رسیده. تنها چیزی که میتونستن ببینن این بوده که 2 دنده ها شکسته بوده. ولی خب ساحل اونجا بچه‌ها صخره‌ایه و با توجه به زاویه‌ای که دست و پای این جسد موقع پیدا کردنش قرار داشتن، اصلاً بعید نیست که در اثر ضربه با اون صخره‌ها دنده ها شکسته باشه. گزارش پزشکی قانونی نشون میده که لیسی به صورت طبیعی زایمان نکرده و ردی هم از سزارین سر جایی که باید باشه وجود نداره. یعنی اگه که بچه رو از بدن لیسی یک نفری خارج کرده باشه، از رد سزارین نبوده.
توی گزارش پزشک قانونی کانر، دکتری که اونو امضا کرده کانر رو به عنوان جنین ثبت کرده، نه به عنوان نوزاد. جنین هنوز متولد نشده، نوزاد متولد شده، ولی اون دکتری که همون اول بررسی کرده معتقده که کانر هنوز متولد نشده بوده و از اونجایی که بدنش خیلی کمتر از لیسی آسیب دیده بوده حدس میزنن که یک تایمی رو بعد از اینکه لیسی توی آب افتاده کانر همینطوری توی بدن مادرش مونده و بعد جدا شده، یعنی چون که توی بدن مادرش مونده اون تایمو کمتر آسیب دیده. خلیج سان فرانسیسکو پر از ماهی و کوسه و اینجور چیزاست و اصلاً چیز غیر طبیعی نیست اون اتفاقی که برای بدن لیسی افتاده. و دکترها این حدس رو میزنن که بعد از اینکه محتویات شکم لیسی توسط حالا اون زندگی دریایی داخل خلیج تخلیه شده، قسمت بالای رحم دچار پوسیدگی شده و کانر از اونجا آزاد شده. در حقیقت لباس هایی که لیسی موقعی که پیداش کردن تنش بوده یک تونیک حالت سبز مشکی طوره و یک شلوار نخودی و همونطور که گفتم لباس هایی که روز 23 خواهرش تنش دیده بوده توی خونه بوده، در نتیجه لباسش رو عوض کرده بوده و با یک لباس دیگه پیداش کردن. هم بند ناف کانر و هم دست و پای لیسی مشخصه که بر اثر مثلا تیغ جراحی و چاقو و اینها جدا نشدن، بلکه به صورت طبیعی بریده و جدا شدن، یعنی در اثر پوسیدگی چیزی. و یک توجیهی که واسه جدا شدن دوتا دست و دوتا پای لیسی وجود داره اینی که امکان داره که به وسیله 4 تا جسم سنگین بسته شده باشن دست و پاهاش و بر اثر پوسیدگی و به مرور زمان جدا شده باشن و بقیه بدن که حالا آزاد شده شناور بشه. خب حالا میتونیم بفهمیم که اون 4 تا لنگر سیمانی اسکات کجا به دردش خورده. جنازه ها با فاصله 3-4 کیلومتری از جایی که اسکات رفته بوده ماهیگیری کنه پیدا شدن. اینکه چرا بدنها بعد از 3.5 ماه تازه پیدا شدن رو محققا میذارن روی حساب طوفانی که چند وقت قبل اتفاق افتاده بوده. گویا که آب به شدت ناآروم بوده و مواج بوده و میگن بر اثر اون طوفانه این بدنها شناور شدن و به ساحل اومدن. درسته که علت مرگ لیسی مشخص نیست، ولی نوع مرگش رو قتل ثبت میکنن و فردای روزی که نتیجه دی ان ای ها میاد و مشخص میشن که این دوتا جنازه لیسی و کانر هستن، اسکات پیترسون که مظنون اصلی این پرونده است دستگیر میشه. اسکات رو در حالی دستگیر میکنن که تو راه بوده که بره با پدر و برادرش گلف بازی کنه، ولی اصلا شرایطی که توش دستگیرش میکنن عادی نیست. بچه اسکاتو وقتی دستگیر میکنن موهاشو بلوند کرده، برای خودش ریش و سیبیل گذاشته و اونها رو هم بلوند کرده، یعنی کلا ظاهرش رو تغییر داده. حالا گوش بدین ببینید که چیا توی ماشینش پیدا میکنن. داخل مرسدس بنز اسکات که با پول فروش ماشین لیسی خریده بوده اینها رو پیدا میکنن: وسیله های کمپینگ، یک عالم لباس، قرص ویاگرا، $15,000 پول نقد، 4 تا گوشی موبایل، یک لپتاپ، گواهینامه خودش و برادرش و یک ساک پر از پیکسل های لیسی کجاست. وقتی که ازش میپرسن که جریان این پیکسل ها چیه که توی ماشینته، میگه خب من اینا رو همراه خودم داشتم و هر جایی که میرفتم پخششون میکردم. این در حالیه که خانواده لیسی میگن که این پیکسل ها رو ما همون روزهای اولیه گم شدن لیسی به اسکات دادیم که پخش کنه و تا الان اونها رو پخش نکرده بوده، همینجوری تو ماشینش نگه داشته بوده. دلیل تغییر چهرهش رو خودش اینطوری توجیه میکنه، میگه که من تغییر چهره داده بودم به خاطر اینکه میدیا ولم نمیکرده و زندگی روزمره برام سخت شده بوده، دلم میخواسته که ظاهرمو تغییر بدم تا کسی دیگه منو نشناسه. ولی تغییر چهره و وسیله هایی که همراه خودش داشته فقط یک فکر توی ذهن پلیس میاره، اونم اینه که اسکات داشته فرار میکرده. فکر کنید دیروزش مشخص شده بوده که لیسی و کانر پیدا شدن و فرداش این با یک عالمه لباس و پول با ظاهر متفاوت توی ماشینش داشته میرفته و همه میگن که داشته به مکزیک فرار میگرده.
پدرش ولی میاد و برای همه اینها توجیه میاره. میگه که اسکات به خاطر این وسیله کمپینگ و لباس توی ماشینش داشته که داشته توی ماشینش زندگی میکرده، اصلا نمیتونسته برگرده خونش. خبرنگارا دم در خونشون جمع میشدن و این اصلا آسایش نداشته و یک تایمی بوده که کلا این اصلا تو ماشینش زندگی میکرده. و دلیل این که چرا گواهینامه برادرش همراهش بوده این بوده که میخواسته با خودش ببره اون سالن گلفی که داشتن میرفتن و ازشون تخفیف بگیره. ولی بچه همه اینها رو باباه میگه، خود اسکات هیچ توجیهی نداره واسه اینها. اسکات بعد از بازداشت شدنش حاضر نشد تست دروغ سنج بده و خیلی زود به 2 فقره قتل برنامه ریزی شده محکوم شد، ولی از همون اول ابراز بیگناهی کرد. 1 جون سال 2004 دادگاه‌های اسکات شروع شد و به دلیل اینکه این کیس خیلی پرحاشیه و پر سر صدا بود و همه در موردش اطلاعات داشتن، اومدن و دادگاه‌ها رو تو یک شهر دیگه که تو 2 ساعتی مدستو بود برگزار کردن. امبر فرای توی دادگاه حاضر شد و ماجرای رابطش با اسکات رو تعریف کرد و تک تک مکالمه‌های تلفنیشون توی دادگاه پخش شد. اینکه اسکات به امبر گفته بود که امسال اولین سالی هستش که کریسمس رو بدون همسرش قراره بگذرونه و همین که بعدش به امبر گفته بود که من دارم زندگیمو راحت‌تر میکنم و تاریخ داده بود، گفته بود که تو فقط تا اول سال نو صبر کن و بعد از اون ما قراره که همیشه با هم باشیم. این خیلی خیلی به ضرر اسکات تموم شد، چون تو فکر کن این تاریخ ها رو بدی و دقیقا توی همون تاریخ همسرت گم بشه. توی یکی از جلسه های دادگاه مشخص شد که روز 24 دسامبر یعنی روز گم شدن لیسی ساعت 8:40 با یکی از کامپیوترهای خونه اسکات و لیسی یک نفر رفته بوده سایت برند گپ رو چک کرده بوده و داشته دنبال شال زمستونی میگشته و بعدش هم رفته و دنبال این چترای پایدار با عکس گل آفتابگردون میگشته. و یک فکتی که بچه‌ها در مورد لیسی وجود داره اینه که اون خیلی گل آفتابگردون دوست داره و حتی یک تتوی گل آفتابگردون هم رو پاش داشته و همه میگن که احتمال داره که اون لیسی بوده که اون روز صبح ساعت 8:40 پشت کامپیوتر نشسته بوده. پس میشه گفتش که احتمال داره که اون موقع هنوز زنده بوده باشه. تا قبل از رو شدن این اطلاعات آخرین نفری که با لیسی در تماس بوده مادرش بوده. ساعت 8:30 عصر 23 یه کمی باهاش تلفنی صحبت کرده و تموم شده رفته و از اون به بعد هیچکی نه لیسی رو دیده نه باهاش صحبت کرده تا این سرچی که اتفاق افتاده که باز هم این رو هم نمیشه 100% گفتش که لیسی انجام داده بوده. چرا؟ چون بلافاصله بعد از این سرچ ها یک نفر ایمیل اسکات رو باز کرده و چک کرده و همه میگن که اصلاً بعید نیستش که اسکات بوده باشه که این سرچ ها رو انجام داده که بگه که اوکی لیسی تو این تایم هنوز زنده بوده. توی دادگاه یک تایملاین از فعالیت‌های اسکات توی روز 24 رو میشه. حالا چرا فقط اسکات؟ چون که هیچ کسی اون روز لیسی رو ندیده نه باهاش ارتباط داشته و این واقعا دردناکه. اولین تایم ثبت شده در مورد اسکات ساعت 10:08 صبح که اون زنگ میزنه با موبایلش که صندوق صوتیشو چک کنه. گویا قبلا صندوق صوتی رو بعد زنگ میزدی چک میکردی. اون تایم یعنی ساعت 10:08 اسکات هنوز توی مدستو بوده. بین ساعت 10:30 تا 10:56 توی ایمیلش بوده از کامپیوتر سولش داشته همون دستورالعمل نصب دستگاه چوب بریشو دانلود میکرده و دستگاه چوب بریشو سرهم میکرده. بعدش میره تا ساعت 10:44 که به پدرش زنگ میزنه. اونجا وقتی که به پدرش داره صحبت میکنه توی راه اسکله برکلیه که بره ماهیگیری کنه. و نکته جالبش اینه که به پدرش نمیگه هیچی، نمیگه که دارم میرم ماهیگیری کنم، نه هیچی نمیگه. بعد از اون دیگه نه تماسی میگیره نه تماسی دریافت میکنه تا ساعت 2:12. این وسط ساعت 12:54 یک بلیط از اسکله برکلی خریده که اجازه میداده که قایقشو بندازه توی آب. خب فکر کنی شما ساعت 12:54 بلیطشو خریده، بعد بره قایقو بندازه توی آب و ماهیگیریشو بکنه و قایقشو بکشه بیرون. همه اینها رو بچه اگه محاسبه کنید به این نتیجه میرسید که اسکات کمتر از 1 ساعت فقط روی آب بوده. خب یعنی این همه راه رفته، فکر کنی 1 ساعت و نیم رفت 1 ساعت و نیم برگشت و رفته و کمتر از 1 ساعت روی آب بوده. فقط ساعت 2:12 انگار کاراشو کرده و زنگ میزنه و صندوق صوتیشو چک میکنه.
ساعت 2:14 به خونه زنگ میزنه. ساعت 2:15 است که به موبایل لیسی زنگ میزنه و اون پیغام معروف رو میذاره که پیغامش هم بچه‌ها خیلی جای بررسی داره. سلام زیبا فلان اینا. و اون پیغام بچه اگه با دقت نگاه کنید، اسکات تو این پیغامه هم تایم میده هم مکان. ساعت 2:15 است و من تازه برکلی رو ترک کردم. اسکات مگه تو اصلا برکلی بودی؟ مگه تو قرار نبوده که بری گلف بازی کنی؟ خیلی جالبه، یک جوری انگار که مثلا لیسی میدونسته که این رفته برکلی، انگار که اصلا برنامهش عوض شده. صبح که خونه رو ترک کرده قرار بوده که بره گلف بازی کنه، یه دفعه از برکلی سر در آورده و توی تماسش یک جوری رفتار میکنه انگار که لیسی میدونسته که این برکلیه. من دارم برکلی رو ترک میکنم و بقیه ماجرا. ساعت 2:15 تو راه برگشت بنزین میزنه که رسیدش هم هست. از اونجایی که بنزین زده تا سولش حدوداً 48 دقیقه راهه و بعدم که میگه برمیگردم خونه. ماهیگیرهای اون منطقه در مورد ماهیگیری کردن توی اون روز صحبت خیلی جالبی داشتن. میگن که ماهیگیری توی اون آب و هوا و توی اون دریای مواج با قایقی که اسکات داشته، قایق اسکات یه قایق آلومینیومی 4 نفره کوچیک بوده. خب میگن توی اون شرایط با اون قایق اصلا کار عاقلانه‌ای نبوده، مخصوصا برای یک نفری که حرفه‌ای نیست. خب و شاید بگی که اوکی این حرفه‌ای نبوده، نمیدونسته نباید این کار بکنه. این در حالی که وقتی که آدم حرفه‌ای نیست بیشتر میترسه، نه اینکه بره با کار خطرناک رو انجام بده. اسکات توی مسابقه اولیش وقتی ازش پرسن که چه ماهی می‌خواستی بگیری، نمیدونه که چه جوابی بده، اسمی نداره بگه. خب تو مسابقه بعدی پلیس ازش پرسه که چه ماهی می‌خواستی بگیری، آیا ماهی استرژن می‌خواستی بگیری، که اسکات میگه آره می‌خواستم ماهی استرژن بگیرم. این در حالی که بچه‌ها اسکات تومه هایی که حالا به خودش هم نبرده بوده تو قایق و توی ماشینش جا گذاشته بوده به هیچ عنوان مناسب ماهی استرژن نبودن. اسکات از اون به بعد مدام میگه که من می‌خواستم ماهی استرژن بگیرم. تومه های مناسب اون ماهی رو نداشته و ماهیگیرای اون منطقه هم میگن که ماهی استرژن اصلا ماهی نیست که تو یک نفره بگیریش، اونم با قایق کوچیکی که اسکات داشته. میگن اون ماهیا رو باید 2 نفره بگیری و اصلا کار منطقی نیست. خب حالا شاید بگین که اوکی اسکات بی تجربه بوده و واقعا هم بچه اسکات بی تجربه بوده ها. اسکات قبل از این ماجرا 4 ماه قبلش ماهیگیری کرده بوده و قبل از اون 3 سال قبلش ماهیگیری کرده بوده، یعنی اصلا ماهیگیر حرفه‌ای نبوده به هیچ عنوان. 3 سال قبل، 4 ماه بعد و دقیقاً روز گم شدن لیسی. یک نکته که در مورد این قایق اسکات وجود داره اینه که اسکات این قایق رو دقیقاً روزی میخره که به امبر گفته بوده که من همسرم رو از دست دادم و امسال اولین کریسمسی که قراره بدون اون بگذرونم. و بعدش هم حالا اسکات میگه که من میخواستم برم گلف بازی کنم، به همه هم گفته که میخواستم برم گلف بازی کنم اون روز، ولی بچه مجوز ماهیگیریشو 20 دسامبر گرفته بوده. اسکات 20 دسامبر برای 23 و 24 دسامبر مجوز ماهیگیری گرفته بوده. اینی که 23 به ایمی گفته من میخوام برم فردا گلف بازی کنم، به همه گفته بوده که من میخوام برم گلف بازی کنم، ولی رفته ماهیگیری کرده، خیلی خیلی جای صحبت داره. توی دادگاه دروغگو بودن اسکات خیلی خیلی به ضررش تموم میشه. اینی که اسکات بعد از ماهیگیری کردنش هم به همه گفته که رفتم گلف واقعا عجیبه. به شارون گفته رفتم گلف، به اولین پلیسایی که اومدن خونش گفته رفتم گلف و به یکی از همسایه هاشون هم که بعد از گم شدن لیسی اومده بوده ببینه اوضاع چیه گفته بوده که رفتم گلف. چرا دروغ بگی؟ آخه خیانت که نمی کرده. اگه که مثلا میگین که پیش امبر بوده و دروغ میگفته آره، ولی خب تو رفتی ماهیگیری، چرا داری دروغ میگی؟ بگو رفتم ماهیگیری اگه که ریگی به کفشت نیست. وکیل های اسکات خیلی تلاش میکنن که ثابت کنن که 9:30 که اسکات خونه رو ترک کرده لیسی هنوز زنده بوده. چند نفر خانوم رو برمیدارن میارن توی دادگاه که شهادت بدن که لیسی رو دیدن که داشته سگش رو راه میبرده. ولی بچه این آدمایی که آوردن توی دادگاه همشون کسایی بودن که لیسی رو نمیشناختن، یعنی مثلا همسایه، دوست، آشنا اینها نبودن. همه کسایی بودن که یک خانوم باردار با سگش رو با مشخصات لیسی دیده بودن
یعنی اینجوری نبوده که بگی اوکی دوست لیسی دیدش باهاش احوال پرسی کرده و اینها، نه. و همه اونها تایمی که میگفتن لیسی رو دیدن میشده بعد از تایمی که همسایه مکنزی رو دم در خونه دیده. پس در نتیجه تقریبا میشه گفت که غیر ممکنه که اون لیسی بوده باشه که سگش رو راه میبرده، چون اون موقع همسایه مکنزی رو که ول بوده گذاشته تو حیاط پشتی که بعدش هم اسکات پیداش کرده. و چند نفر خانوم هم توی دادگاه حاضر شدن که اون تایم باردار بودن و توی همون پارک داشتن سگشون رو میگردوندن و از نظر ظاهری واقعا میشده که با لیسی اشتباهشون بگیری، اصلا بعید نبوده. و یه نکته دیگه که وجود داره اینه که خب اینها اصرار دارن که اسکات 9:30 خونه رو ترک کرده، که بعد میگن که اوکی وقتی که 9:30 خونه رو ترک کرده لیسی هنوز زنده بوده. آخه اینها مدرکی هم ندارن که ثابت کنن که اسکات دقیقاً 9:30 خونه رو ترک کرده. کسی اسکات رو ندیده که خونه رو ترک کنه اون تاریخ. و اولین تماسی هم که اسکات گرفته که ساعت 10:08 بوده با صندوق صوتیش، اون موقع هنوز تو مدستو بوده، مدستو رو ترک نکرده بوده، شاید اصلا خونه بوده. تنها چیزی که دارن که میشه گفتش که یک تایم مشخص باشه همون 10:18 بوده که همسایه سگو گذاشته توی خونه. یعنی تا همون چند دقیقه اون ور اون ور از 10:08 هنوز اسکات میتونسته خونه باشه. یک چیز دیگه هم که در مورد این وجود داره اینه که بچه اسکات اومده بوده از توی خونهشون یک سری از این چترهای سایه‌بوندار بزرگ بار وانت 14 کرده بوده که ببره. شاید تو ذهنتون بیاد اوکی این چترهای بزرگو گذاشته بوده پشت وانتش که ببره بذارش توی سولش، در صورتی که نه بچه‌ها، اینها رو برده سوله، از سوله برده اسکله، از اسکله دوباره برگردونده سوله. خیلی عجیبه چرا اونا رو خالی نکرده، چرا مثلا اونا رو با خودش برده و آورده و اینها. و یک تئوری که وجود داره اینه که دلیل این که اون چترهای بزرگ پشت ماشین بوده این بوده که بتونه خیلی راحت بدن لیسی رو کاور کنه. واسه همونم بوده که توی انبار خالیشون نکرده، به خاطر اینکه بدن لیسی تا اسکله پشت ماشین بوده. وکیل اسکات میگفتن که با توجه به وزن لیسی که 8 ماه حامله بوده غیر ممکنه که اسکات بدون اینکه قایقو چپ کنه لیسی رو بندازه تو آب. یک ویدیو هم درست کرده بودن که به صورت آزمایشی یک چیزی که تقریبا هم وزن لیسی بوده رو طرف با قایق مشابه اسکات میندازه تو آب و چپ میکنه. این در حالیه که خیلی سریع این تئوری رد میشه، به خاطر اینکه ماهیگیرا و افرادی که حرفه‌ای بودن میگفتن که نه، اگه که جای درستی از قایق وایسی که بتونی تعادل قایق رو حفظ کنی خیلی راحت میتونی همچون وزنی رو بندازی توی آب و چپ نکنی. و یک ادعای دیگه که اونا داشتن این بوده که با توجه به حجم بدن لیسی اسکات نمیتونسته که اونو کف قایقش بذاره و کسی نبینتش، ولی این هم رد میشه و دادستانی پرونده با یک عکس ثابت میکنه که یک خانم باردار تو 3 پوزیشن مختلف میتونسته کف قایق قرار بگیره و از اطراف قایق هم دیده نشه و کسی نبینتش. دقیقاً از اول این اتفاقات اسکات شروع کرد به این که لیسی رو به خاطر بچهش دزدیدن، یعنی مدام اینو تکرار میکرد. خب این تئوری رو داشت که یک عده لیسی رو به خاطر بچهش دزدیدن. حالا آدم مریض و روانی اینها کم نیستش، باید قبول کنیم. و اینم جالب بود که بچه همیشه از لفظ her child استفاده میکرد، بچه اون، نمیگفت بچه ما، میگفت لیسی رو به خاطر بچهش دزدیدن. اینم حالا جالب توجه. اوکی، این ادعا رو همیشه داشت و توی دادگاه هم اینها داشتن سعی میکردن که اینجور نشون بدن که آره یک عده‌ای لیسی رو به خاطر بچهش دزدیدن، نگهش داشتن تا زایمان کنه و بعدم کشتنشون. خب این در حالیه که بچه‌ها آزمایش هایی که روی بدن لیسی انجام شده، کالبوچکافی اینها نشون میده که همونطور که گفتم لیسی به صورت طبیعی زایمان نکرده، سزارین هم نکرده. حالا میگیم که اوکی یک آدم خیلی وحشی یک سری بلاها سر بدن لیسی آورده و اینها و بچه رو به هر نحوی که شده خارج کرده و بعد اونها میگن که طرف که این کارو کرده اول لیسی رو انداخته تو آب و بعد بچه رو انداخته تو آب بعد از یک تایمی. دلیلی که این حرفو میزنن چیه؟ دلیلش هم اینه که بیبی کانر خیلی کمتر از لیسی آسیب دیده بوده بدنش
و یک دکتر رو هم میارن توی دادگاه که بیاد و این تئوری رو مطرح کنه به صورت علمی و اینا. ولی این دکتر خیلی سریع کم میاره و اصلا توجیهاش منطقی نیستش بچه‌ها. گویا که نوزاد وقتی که به دنیا میاد یک ماده‌ای تو بدنشه که با اولین دفعی که داره اون ماده از بدنش خارج میشه. این در حالیه که بیبی کانر اون ماده هنوز توی بدنش بوده وقتی که پیدا کردن جنینشو. اوکی، اون طرفی که اومده بچه رو به زور از بدن مادرش خارج کرده، اینها میگن که بچه رو یک تایمی نگه داشته دیگه. خب اگه که بچه زنده بوده که اون ماده رو باید دفن میکرده، بعد مینداختنش تو آب. بچه اون ماده هنوز توی بدنش بود. اگه که بچه مرده بوده و بعد مینداختنش تو آب که باید خیلی پوسیده تر از این حالت ها بوده. در نتیجه اصلا منطقی نیست که لیسی رو نگه داشتن، زایمان کرده و بعد جدا جدا انداخته بودنشون تو آب. تنها توجیه علمی و منطقی که وجود داره اینه که لیسی باردار رو انداختن توی آب و همونطور که گفتم و توضیح دادم بچه از بدن مادرش جدا شده و دلیل خوب موندن پوستش هم این بوده که یک تایم طولانی رو تحت محافظت رحم مادرش بوده. و وکیلای اسکات خیلی استناد میکنن به اون تنابی که دور گردن بیبی کانر و دور کتفش پیچیده بوده و میگن که ببینید این بچه دور گردنش تناب بوده، این بچه خفه شده بوده، یه نفر خفش کرده. این در حالیه که اون تنابه یک 2 سانتی با گردن بچه فاصله داشته، یعنی اصلا محکم دور گردن بچه نبوده که باعث خفگیش بشه. و همین که اوکی یه نفر میخواد بچه رو با تناب خفه کنه، چرا دور گردن و کتف بچه بپیچه؟ و یه چیز دیگه هم هست، پوست زیر این تنابه به هیچ عنوان آسیبی ندیده، بخاطر اینکه تنابه اصلا محکم نبوده. در نتیجه تنها توجیه منطقی که واسه اون تناب میشه آورد اینه که بر اثر طوفان و حرکت بدن بچه توی آب و آشغال‌هایی که توی آب بوده، این تناب دور گردن و دست بچه پیچیده و بچه با اون اومده روی آب و اصلا اینطوری نیست که یک نفری دستی اونو دور گردن بچه پیچیده باشه. محله‌ای که خونه لیسی و اسکات قرار داشته توش گویا محله امنی نبوده. اصلا همون روزی که لیسی گم شده بوده خونه همسایه روبروشون دزدی شده بوده و این اون تئوری اسکات رو که اوکی لیسی بیرون خونه دزدیده شده بوده رو تقویت میکنه. ولی خب از اونجایی که هیچ کسی لیسی رو بیرون خونه ندیده به هیچ عنوان نمیتونه که این حرفش رو ثابت کنه. روند دادگاه‌های اسکات 5 ماه طول میکشه، ولی در نهایت به خاطر خشونتی که توی این قتل اتفاق افتاده اسکات پیترسون حکم اعدام میگیره و میره و تو نوبت اعدام قرار میگیره. ولی توی سال 2020 وکیلای اسکات میرن و یک سری کارها انجام میدن و یک سری اعضای هیئت ژوری اون دادگاه رو زیر سوال میبرن و این میشه که سال 2021 یک دادگاه دیگه برگزار میشه و بعد دوباره عکس اسکات پیترسون بعد از این همه سال توی همه خبرگزاری‌ها پخش میشه و اسمش روی زبونا میفته و این واسه علاقه‌مندا به ترو کرایم خیلی جالب بوده. شما فکر کن یک نفر که این همه سال توی زندان بوده و تو نوبت اعدام بوده دوباره دادگاهی کنن و همه بتونن ببیننش. توی دادگاهی که سال 2021 برگزار میشه حکم اعدام اسکات لغو میشه و به جاش اون حکم حبس ابد میگیره. بچه‌ها خیلی غیر قابل پیش بینی نبود این اتفاق. چرا؟ چون که بچه‌ها درسته که همه چیز علیه اسکاته، ولی به قول خود پلیسا اونها اسموکینگ گان نداشتن. یک دلیل خیلی منطقی و محکمه پسند و معتبر نداشتن. مثلا بگیم اوکی یک ویدیو از اسکات باشه که مثلا داره یک جسمی رو از قایقش میندازه بیرون، یا مثلا خون لیسی رو یک جای تو وسیله‌های اسکات پیدا کنن. نه، همچین چیزی اصلا دست پلیس نبوده. همه مدارکی که علیه اسکات داشتن سابستانشال اوییدنس بودن به قول خودشون، یعنی هیچ کدوم از اونها رو به صورت علمی نمیتونی تو ثابت کنی. شاهد عینی نداشتن، دی ان ای نداشتن، خون نداشتن، نمیدونم ویدیو و فوتیج نداشتن، هیچی نداشتن. فقط عقل سلیم میگفتش که همه کار اسکات بوده. در نتیجه اصلا عجیب نبود که وکیلای اسکات بخوان دوباره پروندهش رو به جریان بندازن و شانسشون رو امتحان کنن و موفق هم بودن که اعدامش رو برداشتن و مطمئنا دوباره هم درخواست تجدید نظر میدن، دوباره همین پرونده رو دادگاهی میکنن تا جایی که بتونن، چون میگم هنوز اون مدرک موثق و علیه اسکات ندارن. ولی خب این رو هم اونایی که معتقدن اسکات بیگناهه نباید فراموش کنن که اگه اسکات نه پس کی؟ آخه این پرونده هیچ مظنون دیگه‌ای نداره. تنها مظنون این پرونده اسکاته.
حالا که بچه‌ها در مورد فکت‌های پرونده و ماجرای پرونده با خبر شدیم و فهمیدیم که چه اتفاقی توی این داستان افتاده، میخوام در مورد رفتارشناسی و روانشناسی جرم این پرونده صحبت کنیم. از هر پرونده‌ای من این قسمتش رو از همه بیشتر دوست دارم. شما حتما برام بنویسید که دوست دارید یا نه. همونطور که گفتم بچه‌ها، خیلی‌ها معتقدن که اسکات بیگناهه و اونا میگن که اوکی اسکات خیانت کرده، ولی اینکه خیانت کرده دلیل نمیشه که قاتل باشه. اون بارها و بارها قبلا به لیسی خیانت کرده بوده ولی نکشته بودتش. چرا الان میگی که اسکات قاتله؟ روانشناسا و جرمشناسا دلیل اصلی این ماجرا رو، اینکه چرا الان اسکات دست به قتل لیسی زده رو، وجود بچه میدونن. خیلی واضح و مشخصه. اسکات هیچ وقت اون بچه رو نمیخواسته. برای مردی که از اول رابطش با لیسی بهش خیانت میکرده، بچه یک نوع تعهد خیلی بیشتری براش میآورده. خب یعنی بیشتر انگار دست و پاشو زنجیر میکرده به این رابطه و اون اینو نمیخواسته، به هیچ عنوان نمیخواسته. شاید اصلا به لیسی هم گفته بوده که من بچه نمیخوام. واسه همونم بوده که لیسی خودش تمام کاراشو میکرده و درماناشو پیگیری میکرده و اسکات با همراهی نکردنش تقریبا داشته مخالفت نشون میداده و اون به حدی از بچه دار شدن واهمه داشته که حتی به امبری که داشته موقعشو میزده، داشته رومنسش میکرده، هم گفته من بچه نمیخوام. یعنی این واقعا خط قرمزش بوده و گفته من بچه نمیخوام و حاضر بوده که بره عمل لازم رو انجام بده که دیگه هیچ وقت بچه دار نشه. این که با بچه امبر مشکلی نداشته خیلی جالبه. ولی خب میشه گفتش که این که شاید اصلا خودش نمیخواسته پدر باشه. خب اون بچه‌شو داره و اسکات هم به عنوان دوست پسر مامان این بچه حساب میشه. تقریبا میشه گفت مسئولیت زیادی نسبت به اون بچه نداره، ولی خودش 100% نمیخواد که پدر هیچ بچه‌ای باشه. خب این نکته دیگه هم که وجود داره اینه که شاید اصلا اسکات برنامه طولانی مدت اصلا با امبر نداشته باشه. از اونجایی که اسکات به لیسی این همه خیانت میکرده به زن خودش، اصلا بعید نیست که مثلا برنامه‌اش با امبر هم کوتاه بوده باشه. اصلا براش مهم نبوده که امبر بچه داره یا نداره. شاید میخواسته بعد از چند مدتی ولش کنه، حالا بچه هم داشته که داشته. ولی خب کلن رابطه اسکات با امبر خیلی جالبه. اینطوری نبوده که بگیم اسکات دنبال سکس بوده بچه‌ها، چون همون شب اول اینها با هم رابطه داشتن. یه نفری که توی رابطه فقط دنبال رابطه جنسیه دیگه تلاش نمیکنه، ولی اسکات واقعا مایه میذاشته توی این رابطه. علاوه بر این که مثلا بچه امبر رو با خودش میبرده خرید و بهش توجه میکرده و میرفته خونهشون و براشون آشپزی میکرده، مثلا یک بار گرفته خونه امبر رو پر از گلای رز صورتی کرده به خاطر اینکه امبر رز صورتی دوست داشته. یا مثلا همون شب اول اومده مثلا شامپاین و توت فرنگی سرو کرده. میدونین تلاش میکرده که نشون بده چقدر تو این رابطه جدیه و مایه میذاشته و میخواسته که امبر احساس دوست داشته شدن بکنه، تا جایی که میتونسته به امبر توجه میداده. و حتی ببینید توی اون مصاحبهش با دایان سایر هم میاد از امبر تعریف میکنه. خیلی‌ها میگن که اسکات هیچ وقت رفتار خشونت آمیزی با لیسی نداشته، پس بعیده که دست به قتلش بزنه. کسی که مثلا با زنش خشن نیست چجوری یک دفعه میزنه میکشتش؟ این اصلا غیر ممکنه. در صورتی که بچه اصلا اینطوری نیستش. اکثر آدمایی که دست به کشتن پارتنرشون میزنن کسایی نیستن که سابقه خشونت داشتن، بلکه کسایین که سابقه کنترلگری و سلطه‌گری داشتن. رفتارهای اسکات و خیانت‌هاش و بچه نخواستنش نشون میده که چقدر اینکه کنترل زندگی دستش باشه براش مهم بوده. اون میخواسته که هر کاری که دلش میخواسته بکنه، دلش نمیخواسته که هیچی جلوشو بگیره. براش واقعا مهم بوده که چیزی مانعش نباشه هیچ وقت. و وجود بچه یک لول دیگه از مسئولیت پذیریه. یعنی دیگه اسکات نمیتونسته بگه اوکی میخوام برم سفر کاری و یک مدتی بره و به لیسی خیانت کنه. این که چرا اسکات این راهو انتخاب کرده بود واسه کشتن لیسی هم یه سری از جرمشناسا و محققا معتقدن که ایده‌شو از پرونده هایی که چند وقت قبل اتفاق افتاده بوده برداشته بوده. 6 ماه قبل از گم شدن لیسی یک خانم به اسم ایولین هرناندز که ایشون هم باردار بوده و 1 هفته با زایمانش فاصله داشته گم شده بوده.
بدن این خانم رو توی ماه جولای توی همون خلیج سان فرانسیسکو که بدن لیسی رو پیدا کردن. این خانم اولین یک پسر بچه 5 ساله هم داشته که اون پسر بچه هم همراه مادرش ناپدید شده بوده، ولی متاسفانه نه جنینش رو پیدا کردن و نه پسر بچهش. وقتی که اولین رو پیدا کردن بچه‌ها دقیقاً موقعیتش مثل موقعیت لیسی بوده، یعنی 4 دست و پا و سرش قطع شده بوده و جنین این خانم هم جدا شده بوده ازش. شاید توی اولین نگاه آدم بگه که حتما پای یک قاتل زنجیره‌ای وسطه از شباهت‌هایی که بین این دوتا کیس وجود داره، ولی بچه واقعیت ترسناکتر از این حرف هست. خیلی ترسناکتر از این حرف هست. گزارش گم شدن اولین و پسرش رو پارتنر اولین میده به پلیسا. گویا که 1 هفته قبل از گم شدن اولین و پسرش، اولین تازه فهمیده بوده که پارتنری که باهاش بوده که پدر بچهش هم بوده یک مرد متأهل بوده که دروغ بهش گفته بوده. خب این اولین نمیدونسته که این مرد متأهل و زن و بچه داره خودش و فهمیده، شروع کرده به دعوا کردن و خواسته که رابطه رو به هم بزنه و 1 هفته بعدش هم ناپدید شده. مظنون اصلی این پرونده هم پارتنر اولین بوده، ولی خانوم این آقاه میاد و شهادت میده که تو روز گم شدن اولین این آقاه با خانومه بوده و هیچ ربط به این ماجرا نداره. این پرونده مثل پرونده لیسی سر و صدا به پا نکرده بود و خیلی زودم که گفتم بسته شده بود، ولی اخبارش این ور اونور منتشر شده بود و اصلاً بعید نیست که اسکات این پرونده رو شنیده باشه، چون دقیقاً هم توی همون خلیج این اتفاق افتاده بوده و دیده باشه که ببین میتونی یک جنازه رو بندازی توی آب و قصه رو در بریم مثل پارتنر این خانومه و اونم همین کار رو اجرا کرده بوده. اصلا بعید نیستش. یک آمار خیلی ترسناکی که وجود داره نشون میده که بیشترین علت مرگ خانوم‌های باردار توی آمریکا بر اثر قتل و یا خشونت‌های خانگی که منجر به مرگ میشه. بچه‌ها فکر کنید مثلا نه به خاطر مثلا زایمان زودرس، نه به خاطر نمیدونم فشار خون، نه به خاطر هر چیز دیگه، بیشترین آمار مرگ زنای حامله توی امریکا قتله. خیلی ترسناکه. حالا چون من اینو از روی یک منبع امریکایی خوندم، دارم میگم امریکا، اروپا و آسیا و ایران رو نمیدونم، ولی خب همینش هم ترسناکه و این قتل هم توی 90% مواقع توسط پارتنر اون خانم اتفاق افتاده. خیلی ترسناکه. شما فکر کنید که یک خانوم وقتی که توی آسیب پذیرترین حالت ممکنشه، توی حالتی که از همیشه بیشتر احتیاج به توجه عاطفی و جسمی داره، بیشترین خطر داره تهدیدش میکنه. همونطور که گفتم بچه‌ها، مصاحبه اسکات با دایان سایر خیلی مورد توجه و بررسی قرار گرفته. اینی که اسکات اون همه دروغ میگه توی مصاحبه برای خوب جلوه دادن خودش نشون میده که اسکات کیه. اسکات نرفته توی اون برنامه که کمک کنه به پیدا شدن زن و بچه‌اش. خب اسکات رفته توی اون برنامه تا ظاهر خودش خوب نشون بده. همون که مثلا در مورد خرید کیف لویی ویتان دروغ گفته بود، یا همین که میگفت من واقعیت رو به همسرم گفتم و لیسی خبر داشته. همه اینها یه چیزای غیر ضروری که اون میگه تا خودش خوب نشون بده. اسکات تو اون برنامه میاد و از امبر تعریف میکنه. برای امبر در حقیقت میشه گفت سیگنال میفرسته، میگه که خیلی شخصیت خوبی داره و کار درست رو کرده و این حرفا. و اگه که یک آدمی بود که بیگناه بود، خب و یک کمکی احساس عذاب وجدان درونش داشت، با خودش میگفتش که من زن و بچه‌م گم شدن و داشتم به زنم خیانت میکردم و اون احساس گناهه باید باعث میشد که بگه که حالا اولویت من توی زندگی پیدا کردن زن و بچه‌من، پس بیام رابطه‌مو با این خانومه که خانوم بدی هم نیست، خانوم خیلی خوبیه، به هم بزنم و ادامه ندم دیگه. نه اسکات این کارو نمیکنه. اسکات تا جایی که میتونسته رابطه‌شو با امبر ادامه داده، کلی دروغ بهش گفته ولی بازم به هم نزده. حتی توی برنامه تلویزیونی هم از امبر تعریف میکنه. یه چیزی هم که در موردش وجود داره اینه که اون هیچ وقت کار درست رو انجام نداده. یعنی حتی وقتی که میاد و اعتراف میکنه به خاطر اینه که مجبور شده. همون جایی که شان بهش میگه چرا دروغ گفتی در حالی که متأهل بودی، اسکات توی تماس اول انکار میکنه، دعوا میکنه، قطع میکنه، ولی توی تماس دومه که زنگ میزنه و داره گریه میکنه میگه آره من دروغ گفتم و فلان و اینها. یعنی میگم تا وقتی که دستش برای یک چیزی رو نشه به دروغگوییش ادامه میده.
یک چیز جالبی که بچه‌ها باید براتون تعریف کنم اینه که اوایل گم شدن لیسی، مادر اسکات توی یکی از مکالمه‌هاش با اسکات که شنودم می‌شده و ضبط شده، میاد با عصبانیت به اسکات میگه که هیچ احمقی بدنها رو جایی که مدرک داره که اونجا بوده رها نمی‌کنه. حتی تو هم اینقدر نباید احمق باشی اسکات. و یا توی یک تماس تلفنی دیگه میاد و به اسکات میگه که دارن برای بار دوم خلیج رو میگردن و این بارم پیداشون نکردن و اینجا اسکات یک سوتی میزنه انگار که نزدیک بود. مثلا این که اسکات بدنها رو توی همون خلیجی که گفته رفته ماهیگیری کرده و مدرکم هست که رفته رها کرده، آره واقعا کار احمقانه‌ای بوده. مامانش داره راست میگه. خب اولا اینکه اسکات خلافکار حرفه‌ای نیستش، پس در نتیجه طبیعیه که سوتی بده. ولی خب یه چیز دیگه هم که هست اینه که خب رها کرده به امید اینکه هیچ وقت پیدا نشه دیگه، یعنی امید داشته که پیدا نشه، حالا طوفان شده و پیدا شده و اینها، یا حداقل دوست داشته که تایم بیشتری بخره. به هر حال وقتی که بدنی رو یک جا رها می‌کنی امید داری که هیچ وقت پیدا نشه دیگه عملا. ولی خب همه اینها به کنار، یک نکته‌ای که در مورد اسکات وجود داره اینه که اسکات اهل مخفی کاری نیست. اصلا مخفی کاری تو کارش نیستش. خیلی بی‌پروا همه کاراشو میکنه. مثلا فکر کنید توی مهمونی کاری میره مخ میزنه، خیلی عجیبه دیگه. همونجا هم رو رفته بود دیگه، یکی از همکاراش شنیده بود. یا مثلا میره با امبر مهمونی، اونجا خودشو رسما دوست پسر امبر معرفی میکنه و با همدیگه کلی عکس میگیرن. اصلا چیزی رو مخفی نمیکنه. اینقدر کتاب حال قصر در رفته خیالش راحته. انگار میگین مثلا هیچ چیزی نمیتونه منو گیر بندازه. میدونین خیالش خیلی از خودش راحته. من وقتی که مصاحبه اولیه اسکاتو دیدم، یعنی همون شب 24م که پلیس میبردش که ریکورد شده هم هست، حتما برید ببینیدش و رفتار اسکاتو رو بررسی کنید. وقتی اون دیدم با خودم گفتم خب لامصب، حداقل ادای ناراحت بودن رو در بیار. چرا نمیتونی حتی اداشو در بیاری؟ نشون بده که مضطربی، کاری نداره که یا یه اشکی بریز بابا جان، چرا اینقدر مسلطی؟ ولی وقتی که حرفای روانشناسا و پروفایلرها رو شنیدم، تازه با عقل جور در اومد برام که چرا اسکات اینجوری رفتار میکنه. دلیلش اینه که بچه‌ها اسکات یک خودشیفته است و به حد خودشیفته است که اصلا درک نمیکنه که باید ناراحت باشه. اینقدر این مسئله براش ناراحت کننده نیست که هیچ جای ذهنش نمی گنجه که من باید ناراحت باشم که بعد ادای ناراحتی رو در بیاره. نه، اصلا اینو درک نمیکنه. لولی از نارسیسیستی و خودشیفتگی رو داره که هیچ جای وجودش از این اتفاق ناراحت نیست که بتونه شبیه سازیش کنه. حتی بعدن توی اون مصاحبهش با دایان سایر که گفتم اون لبخند خیلی عجیب و میزنه و یک اشک هم میریزه، فکر میکنم یک جایش، اونجا آره میتونه ادای ناراحتی رو در بیاره. خب ولی خب اونجا کاملا مشخصه از روی جوابهاش و رفتارهاش که تمرین کرده، که مشاور داشته، که وکیلاش بهش گفتن چی بگه، همه اینا هست. ولی توی مصاحبه اولیش که خودش کاملا مشخصه که ناراحت نیست، اصلا ناراحت نیست، اداش هم نمیتونه در بیاره. حتی مادر لیسی بعدن یک کتاب می نویسه از تمام این اتفاقات. اسم کتابش هم هست برای لیسی، داستان یک مادر درباره عشق، فقدان و عدالت. تو اون کتاب مامان لیسی می نویسه که بعدن که وسیله های لیسی رو بررسی کردن، یک دفترچه یادداشت پیدا کردن که لیسی شروع کرده بوده از اول بارداریش توی اون خاطره نوشتن، ثبت کرده بوده همه چیزو، که چی کار کرده، چی خریده، چه دکتری رفته و تمام اینها رو. و این نشون میده که این زن چقدر دوست داشته این بچه رو، چقدر داشته از تک تک این لحظه ها لذت می برده و چقدر براش مهم بوده این اتفاق. و اسکات دقیقا نقطه مقابل لیسی بوده. مامانه نوشته که یک شبی که هممون دور هم جمع شده بودیم و داشتیم تلویزیون نگاه میکردیم، من از اول تا آخر سریالی که داشتیم میدیدیم دستم روی شکم لیسی بوده تا تکونهای بچه رو حس کنم. بعد اونجا لیسی با دلخوری ولی با خنده گفته که اسکات هیچ وقت این کارو نکرده. اسکات هیچ وقت دستش روی شکم لیسی نذاشته بوده که تکونهای بچه‌شو حس کنه و این خیلی برای مامان عجیب بوده. هر پدری که اولین بچهش تو راه باشه این کارو میکنه، خیلی طبیعیه، ولی اسکات این کارو نکرده بوده و لیسی هم از این دلخور بوده.
خب خیلی واضحه که اسکات بچه رو نمیخواسته. مثلا پسر عموی لیسی بعداً میگه که وقتی که جنسیت بچه مشخص شد که پسره، رفته برای تبریک به اسکات گفته که خب دیگه پسردار شدی، دیگه قراره که با هم دیگه توی حیاط فوتبال بازی کنین. اسکات اول که خیلی جدی بوده و با جدیت گفته که اولا اینکه من اصلا فوتبال بازی نمی‌کنم، من بیسبال بازی می‌کنم. دوما اینکه برای این کار دوستام هستن. خیلی جواب عجیبی داده، یعنی به هیچ عنوان نمیخواسته که یک ذره خوشحالی از خودش نشون بده. خواهر ناتنی اسکات میگه که اسکات بعد از خبر بارداری بارها و بارها گفته که من آرزو میکردم که یا خودم یا لیسی نابارور باشیم. میگه که وقتی که لیسی شروع کرده به درمانش برای اینکه بچه دار بشه، اسکات دعا میکرده که این درمان ها به نتیجه ای نرسه و اینا هیچ وقت صاحب بچه نشن. وقتی هم که خبر بارداری لیسی رو شنیده بوده، اینقدر مشروب خورده بوده که بیهوش شده بوده کلاً. یکی از دوستای اسکات میگه که اسکات ازش پرسیده بوده که رابطه جنسی بعد از تولد بچه چطوریه. وقتی که دوسته بهش گفته بوده که دیگه هیچ وقت مثل قبلش نمیشه، اسکات به وضوح ناراحت شده بوده. حالا ببینید بچه‌ها، اینی که یک نفر آدم بچه نخواد خیلی طبیعیه به نظر من. یعنی واقعا به عنوان یک خانم متأهل دارم میگم که بچه دار شدن 100% یک تصمیم دو طرف است. یعنی هیچ وقت نمیشه یک طرفه تصمیم بگیری که بعد بچه دار بشه، اصلا غیر منطقیه. من نمیگم که اسکات حق نداشته که بچه نخواد، ولی خب حتما میتونسته بیشتر از این مقاومت کنه. به هر حال که خودش لیسی رو باردار کرده، یعنی میتونسته تا دقیقه آخر مقاومت کنه، ولی بالاخره لیسی باردار شده بوده و پدر بچه هم اسکات بوده. کاشکی به جای اینکه این کارو میکرد در مقابل تصمیم لیسی بیشتر مقاومت میکرد. به هر حال یه چیزی بوده که قابل حل شدن بوده، قطعا نباید به این تراژدی ختم میشده. و واقعا هم تراژدیه بچه ها این کیس، خیلی خیلی ناراحت کننده و سنگینه. اون لبخندی که لیسی میزنه و اون عشقی که به بچه داشته واقعا ناراحت کننده است وقتی بهش فکر میکنه آدم. خب امیدوارم که از شنیدن این اپیزود لذت برده باشید. حتما اگه پرونده‌ای هست که دوست دارید من دربارش براتون صحبت کنم برام بنویسید. اگه این اپیزود رو دوست داشتین لایکش کنید، برام کامنت بذارید، خیلی خوشحال میشم بخونمشون. و بعدش هم مراقب خودتون باشید، منو به دوستاتون معرفی کنید و خدا نگهدار. اسکات میگه قضیه پیچیده تر از این هست. اسکات میگه که قضیه پیچیده تر. اسکات میگه که قضیه خیلی پیچیده تر. اسکات میگه که قضیه خیلی پیچیده تر. اسکات میگه